خب آقا من قبلش توضیح بدم قبل از اینکه شروع بکنیم. اونم اینه که من هر موقع دارم با بچه‌ها صحبت میکنم بعد یهو بحث ایده و آیدیا و اینا میشه، خیلی دوست دارم که سریع بریم روی پادکست، به خاطر اینکه خیلی از ایده ها اونجا مطرح میشه، خیلی از صحبت ها اینجا اونطوری مطرح میشه. بعد داشتم با امیرحسین صحبت میکردم، بعد امیرحسین دیگه شروع کرد داشت راجع به یه سری ایده هایی صحبت میکرد. من گفتم آقا وایس تو رو خدا جواب دیگه ادامه نده، بذاریم رو پادکست، چون اینا رو من دوست دارم همه بشنون و اگه کسی هم راجع به ایده نظری داره، آیدیایی داره، حتما با اونام در جریان باشیم. واسه همین که دیگه ممنون ازت امیرحسین، دیگه میدونم دیر وقتت هم هست ولی دمت گرم اومدید شروع کنیم ضبط کردن. همینطوره. من غیر از اینکه سلام میکنم به تمام کسایی که دارن اینو میشنون، من میخوام از طرف تمام این آدما یه بار دیگه بهتون بابت این موفقیتتون تبریک بگم. این وقتی ایرانی‌ها تو فضای بین‌المللی موفقیت کسب میکنن یه امیدی رو برای همه زنده میکنن، حال آدما رو خوب میکنن. من از طرف همه‌شون دارم به تبریک میگم. دمت گرم. خیلی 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 ممنون. و من واقعا این فرهنگ و این کالچر، این که از خوشحالی یه سری آدم یه سری دیگه خوشحال میشن بعد به جشن بزرگی تبدیل میشه، خیلی راضیم. یعنی انقدری که خبرهای خوب و خوش نداشتیم، واقعا دیگه هر خبر خوبی هم غنیمته. و من خیلی خیلی تازه وقتی که همه بچه‌ها شروع کردن تبریک گفتن و اینا فهمیدم که او بابا مثل یه اتفاقاتی افتاده ها، و خیلی خودم خوشحال شدم از این قضیه. ولی دمت گرم. خبرهای خوب زیاد نمیشنویم، غیر از اینکه خبر خوب حالمون رو خیلی خوب میکنه. ما یه جامعه جوونی داریم که دوستان ایده دارن، تلاش کنن خودشون رو تو دنیا مطرح بکنن. بعد زیاد نمیبینیم ایرانیایی که این مرز رو بشکنن. اصولا کسایی که این مرز رو میشکنن و رد میکنن، بیشترین چیزی که القا میکنن اینه که میشه این کار رو کرد. این خیلی ارزشش زیاده. دمت گرم. آره نه و واقعا هم راستشو بخوای من یه آدمی هم هستم که خیلی سعی کردم که مثلا طوری نباشه که کاری که کردم که بگم آقا این یه بار یه کاری کرد شد، میدونی انقدر خوردم زمین پا شدم الان خوردم زمین الان در حال پا شدنم، ولی واقعا شدن یه چیز عجیب غریبی نیست، میدونی هیچ کار خاصی، هیچ کار عجیب غریبی نیست. من یه جمله که خیلی تو زندگیم تاثیر گذاشت، دیگه الان انقدر از استیو جابز همه کوت میکنن کلیشه‌ای شده، ولی یه حرفی که واقعا زد این بود که میگفتش که اگه به دنیای پیرامون خودت نگاه بکنی، هر چیزی که دور و بر خودت میبینی، این جاده‌هایی که ساخته شدن، این ساختمان‌هایی که رفتن بالا، این سیمکشی که شده، این مجسمه‌ای که ساختن، همه اینا توسط آدمایی ساخته شدن که لزوما از تو باهوش‌تر نیستن. و تو هم زمانی که شروع کنی یه مقداری انرژی تو جمع بکنی، یه جایی فشار بدی، وقتی میبینی یه جایی یه چیزی فشار میده، یه چیز دیگه میزنه بیرون، تو هم یواش یواش میفهمی که تو هم میتونی یه چیزی رو فشار بدی، چیزی دیگه ازش بزنه بیرون، و یواش یواش این فشارات رو شروع کنی از این ور اون ور دادن و شیپ اون ایده رو، اون ایده رو شیپش بکنی. و این خیلی رو من تاثیر گذاشت، چون من تو مدرسه هم اصلا بچه درس خوندن نبودم، یعنی خیلی به من امیدی نبود که میتونه خیلی کار خاصی بکنه. ولی واقعا کاری که دارم میکنم اینه که دارم پوک میکنم، از یه ور دیگه داره میزنه بیرون. دمت گرم. به هر صورت دم خودت گرم. امیرحسین، قبل از اینکه شروع کنیم راجع به ایده‌ات دوباره صحبت بکنیم که منم هنوز خیلی فرش هم نسبت به ایده، یعنی منم هنوز کامل نشیدمش، همون اوایل که داشتی میگفتیش گفتم آقا وایس اینو بیاریم ضبطش بکنیم. قبلش یه توضیح راجع به خودت میدی؟ امیرحسین فرزانه یه کسیه که به هر حال اسمش میچرخه، همه دور و نزدیک میشناسنش، بچه خوشمشربیه، خیلی بچه باحالیه، آدم خیلی موفقیه، ولی دقیقاً چی کار میکنی؟ اول مرسی اینکه لطف توئه. من شاید بزرگترین دارایی زندگیم دوستای خوبیه که داشتم. اصلا این ایده هم که می‌خوایم درباره‌اش صحبت بکنیم به خاطر همین داشتن دوستای خوبه که چطوری دوستای خوب داشته باشیم. فقط چون من ذات و دی ان ای ام از ورزشه، تمام هویتم و عشق و علاقه‌م از ورزش میگیرم، همه اینا رو اومدم تو خود ورزش پیاده سازی کردم و شده یه ایده‌ای که اسمش شده وی وی و به خودم خیلی دوستش دارم، خیلی هم بهش امیدوارم. عالی. ببین یه نکته هم راجع به این که گفتی که نتورکت و نتورثت آدم و دوستایی که هستن، بذار ببین نمونه خیلی سادهش میشه آشنایی خود من و تو، میدونی، یعنی به واسطه ایده ها و کارهایی که آدم داره میکنه نتورک دوستاش هم بیشتر میشن، آدمای بیشتری هم باشون آشنا میشی و
من خود من شخصا تقریبا تمام لایه‌های دوستای قدیمی با اینکه باشون دوستم و کارهای دیگه رو می‌کنیم، ولی یه سری لایه آدمای جدید دیگه اضافه میشه به دوستیام. یکیش مثل خودت میدونی، یکیش مثل مازیار، یکی مثل همه این آدما. یعنی به واسطه کارهایی که من، کسایی که به واسطه کار و یه سری ایده باهاشون دوست شدی و خیلی نزدیکتر از نظر ذهنی به خودم میبینم تا لزوما با دوستایی که سر بچگی به خاطر حالا لوکیشن‌های فیزیکی و جغرافیایی با هم دوست هستین. و الان خیلی خیلی خوشحالم که همچنان این اکسپنشن ادامه داره، چون معمولا بعد از 20 سالگی خیلی سخت دوست پیدا کردن. من خیلی دوستای خوب بعد از 20 سالگیم پیدا کردم. بعد اصلا آدما تو طول زمان یکم ماهرتر هم میشن تو انتخاب دوستاشون. من خیلی دوستای خوبی دارم، بعضیشون خیلی قدیمی انا، ولی بعضی وقتا هم هست مثلا همین صحبتی که الان با هم میکنین 2 دقیقه با هم صحبت میکنین یا یه عمق زیادی پیدا میکنه. اینم خودش جذابه واقعا، راستش رو بخوای تو زمان کم رابطه محکم شکل میگیره. خب اسمشو من اولین بار بود شنیدم، وی پس. آره وی بهادر خان داره میچرخه. بهادر خان آره داره یه کارایی میکنه اصلا باورم نمیشه. اسم مازیار اومد. آره غیر از این که این آدم فوق العاده است، باعث دوستی ما هم شده. من خیلی خوشحالم که داریم با هم یه کاری رو انجام میدیم که اونم خیلی دوستش دارم. مثلا حالا که ما داریم در مورد آیدیا صحبت میکنیم، جاشه که یکم در مورد اونم صحبت بکنیم. آره حتما. من مازیار برای من یه رول مدله. انقدر من دوستش دارم، یعنی هم عشق و حال میکنه، هم کار میکنه، هم بچه ها رو با بچه ها عشق میکنه، همه کاری میکنه. حالش خوبه. من یه چیزی بگم، خب من آدمی هم که همیشه خودم رو توی این فضای مسئولیت اجتماعی سعی می‌کردم درگیر بکنم بابت اینکه احساس کنم این وظیفه است، همه هم باید این کار بکنم و حال خودم خوب میشه، اصلا به بقیه کاری ندارم. یعنی میرم اونجا که حال خودم خوب بشه. یه پروژه‌ای بودش به خاطرش داشتم میرفتم چابهار، پیش از اون آره چابهار نرفته بودم. بعد رفتیم و دیدم عجب جای فوق‌العاده‌ای، چقدر پتانسیل داره. بعد با دوستام داشتیم میگشتیم، هم داشتیم میرفتیم که 2 تا بچه رو وسط بیابون واقعا دیدیم اینا واسه چی نشستن، یه آلاچیق بود. رفتیم اونجا و بهشون که نزدیک شدیم دیدیم اینا یه سری دستبند گذاشتن که خودشون اصلا این گالری میمونه. بعد این گالریه رو انگار مثلا پهن کردن و هر پیسشو 25,000 تومان میفروختن. ما 9 نفر آدم بودیم، اومدیم اینا رو دیدیم، باهاشون کلی عکس خوشگل گرفتیم، مثل بقیه که از این کارا میکنن ما هم رفتیم. بعد اومدم تهران، گفتم چرا فقط با اینا عکس گرفتیم، چرا هیچ یه دستبند 9 تا مرد گنده نخریدیم؟ اینقدر این موضوع رو اثر گذاشت. برگشتم رفتم دوباره چابهار. این دفعه که رفتم 2 تا دختره هم نبودن دیگه، بابا بزرگش بود میگفت اینجا اصلا کسی نیستش که خرید بکنه. من به این بچه‌ها گفتم خونه بمونم. یه دوست بلوچی دارم باهاش صحبت کرد، من رفتم خونه‌شون. خلاصه رفتم اونجا، انقدر کیف کردیم با هم دیگه. من این دستبندا رو دیدم، گفتم قرار گذاشتیم با هم دیگه کاری انجام بدیم. قرار شد من این دستبندا رو از اینا بخرم ولی بیارم تهران گرونتر بفروشم، این اختلاف درآمده رو دوباره خرج خودشون بکنم. یه برند براشون ساختیم، دخترای درش صورتی. انقدر همین دوستای خوبی که داشتیم در موردشون صحبت می‌کردیم، انقدر همه این دستبندا رو به هم کادو دادن، انقدر در موردش صحبت شد که اون یه دونه آلاچیقی که اونجا بود انقدر رونق گرفت. اونجا یهو شد یه بازارچه و مثلا طی چند ماه انقدر اون بغل یه دونه جاذبه دیدنی چابهار مثل درچه صورتی هم هست که آدما اونجا دور هم جمع میشن و این دستبندا رو میفروشن. اولش از همینجا شروع شد، بعدش رسید به اینجا بعد از چند ماه به خاطر همین دوستای خوباره. اینم که یعنی از بالا که نگاه می‌کنی آره دیگه زیاد شدن و همینطور بیشتر و بیشتر هم شدن. بگذاریم که کرونا بهشون خیلی آسیب زد ولی خیلی قشنگ بود این رشد. من با این پولایی هم که برای خودشون میرفتم چیزای مختلفو میفروختم، اولین بار براشون یه چرخ حیاتی خریدم. روز اول براشون چرخ حیاتی خیلی تجهیز سخت بود تهیه‌اش، ولی با پول خودشون، نه که مثلا ما بریم واسه شنگا برای خودشون خرید. ولی بعدها هم داشتم فکر کردم خب ما واسه یکیشون رفتیم چرخ حیاتی گرفتیم، بعد چی کار می‌خوایم بکنیم؟ این ما چون صحبتمون سر آیدیا به وجود اومد، من مدت‌ها از همه پرسیدم که خب من دیگه برای اینا چیکار بکنم. هی داشتم فکر می‌کردم
که یه روز با یه آدم خیلی فوق‌العاده که دوست مشترکمون نشستیم داشتیم گپ می‌زدیم، گفت امیرحسین من خیلی دوست دارم که بیا با هم یه کاری انجام بدیم. یهو دیدم خب مازیار بیایم خود این بازارچه رو زیبا بکنیم، نه انگار که رفتیم یه شاپینگ سنتر وسط اونجا که با هویت اونجا سازگار نیست بسازیم. قرار شد مازیار که این همه طرح‌های فوق‌العاده از خودش بروز داده و اومده، هتل ساخته، ویلاهای فوق‌العاده ساخته، این آدم اومده شروع کردن با تیمش 7 ماه تحقیق کردن تمام هنر اونجا، آداب و رسومشون و نقشایی که توی مثلا گلیمشون و فرششون و اینا به کار میره، اینا رو اومدن 7 ماه بررسی کردن. با چه هدفی؟ اومدیم گفتیم بیایم ما یه بازارچه زیبایی اونجا بسازیم با متریالی که بیارزشه، یعنی با همین چوبی که اونجا استفاده شده و مثلا برگ درخت خرما، چیزی که ارزش ریالی نداشته باشه، بیایم هنر و دیدگاه و مهندسی رو اونجا جاری بکنیم به طوری که این کاری که ما داریم توی چابهار انجام میدیم بشه یک الگو. یه نفر بره تو تبریز، یکی تو کاشان، یکی تو اصفهان این کارا پیاده سازی بکنه و چون وابستگی به چیز گرون قیمتی نداره و طرز تفکریه که ما میخوایم اونجا جاری بکنیم، بسیار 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 میتونست جذاب باشه. خروجی 7 ماه زحمت مازیار و تیمش با اون چیزی که میخواستیم بهش برسیم امروز چیزی شده که فردا قرار ازش رونمایی بشه و چشم نواز، چون یک بازارچه خلق شده که یک کیسه گچ، یک کیسه سیمان توش به کار نرفته، همش با چوبه و فقط دوست داری وایسی اونجا نگاش بکنی و اینا ماژول قرار ساخته شه، هر کس بره توی یکی از اینا بشینه هر کار دلش میخواد انجام بده و از برگزاری آداب و رسوم اونجا گرفته تا اینکه حتی این برنامه‌ریزی شده که وقتی که مثلا ما تهرانی میره اونجا یه تجربه فوق‌العاده داشته باشیم، یعنی جوری طراحی شده که حتی کفش شنوماسته که تو باید کفش تو دراری وارد این بازارچه بشی وسط یه جای بیابونی. خلاصه که دم مازیار گرم، ایشالله که این ایده توسعه پیدا کنه، ایشالله که این از اون چیزی که الگو برداری بشه، برن بقیه جاها بقیه پیاده سازیش بکنن. ببین اولا که مطمئنم که یه کار خیلی قشنگی شده، چون کلا مازیار هم اصلا کلا تو کار امبینت سازی و اینا هم خیلی هست، حالا چه خودش دورش باشی سری با نور و نمیدونم کلبه و همه اینا اونجا رو درست میکنه، ولی منتهای مراتب دوست دارم ببینم که اولش که این ایده رو شروع کردین و رفتی تو چابهار، میخوام یه مقداری دیپ بشم تو اون احساسی که اولش داشتی. اون احساسی که اولش داشتی بیشتر احساس دلسوزی بود؟ آیا بیشتر کیفیت کارو دیدی خوشت اومد؟ آیا احساس کردی پتانسیل داره؟ احتمالاً جوابت همه اینا خواهد بود، ولی میخوام ببینم که بیشتر از چه سمتی برات میاد، چون از یه طرف هم آدم انتظار داره که خب اول دل آدم میسوزه چون پتانسیل رو میبینه و هیچ اتفاقی اونجا نمیفته. دو، خب یه چیزی هم شده که دیگه الان همه چی دست خودمونه، هر کاری خودمون کردیم. ولی این جرقه اولیه قضیه چی بود؟ ببین اولین چیزی که من وقتی رفتم چابهار، وقتی رسیدم اونجا به بچه‌ها گفتم بچه‌ها قراره بریم، تو ذهنم این بوده دارم میرم توی یک بیابون با یه سری آدمی که قراره نیست با هم ارتباطی برقرار بکنیم. اولین کسی که تو چابهار باهاش آشنا شدم یه آقای به اسم عمر بلوچ، یه جوانی بود که رئیس ورزش چابهار بود. اصلا الان من عاشق این آدمم. بعد دوست توی مدت زمان کوتاه از اون دوستی قشنگ شکل. بعد رفتم چابهار دیدم بابا چقدر اینجا چابهار زیباست، چرا من نمیشناسم چابهار رو، چرا نمیدونم اینجا اینقدر پتانسیل داره. تو تمام گشت و گذارامون رفتیم این بچه‌ها رو دیدیم، گفتم خب این آرته، این اصلا این باید ازش حمایت شه، من اگه یه کاری از دستم برمیاد باید انجام بدم. و این چیزی که برای جدید عکس‌ها رو فرستادم اینا هنر مازیاره که اونجا اینا رو اجازه دارم نشون بدم؟ به عرض مطمئنم که ببین چی ساخته، چی طراحی کرده و اینا ارزشش به اینه که تحقیق شده براش
و اینا ولی رندرینگ درسته؟ آره داریم فردا قراره برنامه ریزی کنیم برای ساخت و پیاده سازی این بازارچه زیبا که من اصلا تخصص ندارم، به عنوان یه آدمی که مازیار براش توضیح داده و من کیفشو کردم، این که اینا چوب و علیا حافظ محیط زیست و قراره که آدما بتونن بیان اونجا خودشون رو پرزنت بکنن، حافظ محیط زیست و حال خوبی رو جاری میکنه و این ارزشش به هیچ اصلا به متریالش نیست، این ارزشش به طرز فکر و اون دیدگاهیه که پشتشه و به خاطر همین میشه جاهای دیگه هم ازش استفاده کرد. خب از نظر جمعیتی اولش یادم گفتی که اون پیرمرده بهت گفتش که چون اینجا آدما خیلی نمیان به بچه‌ها گفتیم بشینن خونه، ولی فکر می‌کنی پتانسیلش انقدری هست این اگه همچین چیزی باشه به هر حال حتما همه میرن اونجا رو نگاه میکنن چون آدم تو چابهار زیاده. آره مثلا توریست زیاد میره اونجا، تازگی‌ها همینطور هم داره بیشتر و بیشتر میشه، واقعا جای زیباییه اونجا و اینا آدما وقتی که سرفینگ هم خیلی میرن. سرفینگ مثلا خودم نمیدونستم که میشه تو ایران سرفینگ کرد، بعدش اونجا متوجه شدم و میدونی اینا هنرمندن، اصالت این یه بخشی از اون همون دستبنده، بخشی از هنر و هویت ماست. این میتونه وقتی رونق پیدا کنه کیفیتش بهتر میشه، توی لباس ازش استفاده میشه، همینطور بیشتر و بیشتر میشه. اصلا ما چرا صادر کننده هنرمون نباشیم با اینکه خیلی پتانسیل داره. بعد اونجا توی چابهار و اینا مثلا خانوما شاید مثلا تهران نیا نیستن که مثلا خیلی توقعی عجیب غریب داشته باشن، خانوما بسیاری از چیزی که دوست دارن توی لباسشون خلاصه میشه، به خاطر همین لباسای بسیار زیبا و پرکاری دارن، بسیار زیبا و پرکار و اینا باید بیاد بقیه هم ازش استفاده کنن بدونن، بعد اونجا رونق بگیره از راه درستش، چون اونجا پتانسیل اینو داره اگر از راه درست رونق نگیره از راه نادرست رونق بگیره. جالبه همین حسین آبه، یه نفر از اونجا رد میشه به قول تو بر میگرده خونه و ممکنه هیچ کاری نکنه و بعد شروع کنی قور بزنی به زمین و آسمون بگی چرا دنیا اینجوریه. یه نفری هم مثل تو میره اونجا این ایده رو میبینه تو ذهنش سید میشه، میاد به تو خونه بهش فکر میکنه، اکشن برمیداره و بعد از یه مدت کوتاهی میبینی که در روش و در گسترش شرکت و فرهنگ و اینا یه قدمی ورشتی، نه تنها به زمین و آسمون هم فوش نمیدی که خیلی هم یه حس خوب و خوشحالی هم داری و واقعا ببین چقدر تفاوتش کمه. اینقدر حال خودم خوبه که باورت نمیشه، واقعا نمیشه حال خودم خوبه هر که میرم. آره یعنی از جالب از مردم اونجا بگم $7 میلیون ما بیشتره. یه چیز جالب بهت بگم از آدم، یه بار سیل اومده بود رفته بودم اونجا، بعد یه منطقه سیل باعث شده بود که دسترسی بهش خیلی سخت بشه. خود ما با مثلا 7-8 ماشین راستی بودن با کسایی که چون راهو بلد بودن و پشت سر هم میرفتیم و هر چند دقیقه بار یکیمون گیر میکرد بقیه میومدن بهش کمک میکردن. قطعا یه روستایی که توی اونجا گیر کرده بود با یه موتور نمیتونستیم بکنیم. خود ما که اینقدر اذیت شدیم تا رسیدیم اونجا با این تجهیزات مثلا 7 ساعت تو راه بودیم تا تونستیم دسترسی پیدا کنیم به یه جایی که راه دسترسیشو آب از بین برده بود. بعد یه عالمه مواد مثلا خوراکی و پتو و کنسرو و اینا داشتیم می‌بردیم بهشون برسیم. اونجا که رسیدیم اینا 3 روز بود تو آب بودن، 3 روز بود، 3 روز. و وقتی رسیدیم اونجا من کاملا برام بدیهی بود وقتی یه گروهی 3 روز تحت فشار بودن، سردشون، غذا نخوردن، خب میان و هجوم میارن. اصلا آماده کرده بودم خودمو و شاید تو خودم میدیدم اگه 3 روز تو این شرط بد باشم ببینم یکی داره کمک کنه بیام سریعتر بخوام این کمک رو بهش دسترسی پیدا کنم. من نمیدونم کجای دنیا شما یه همچین چیزی میتونی ببینی، ولی وقتی ما رسیدیم اونجا اینا صف بستن، خانوما رفتن کنار، مرداشون اومدن توی صف وایستادن، دونه دونه اومدن اینا رو گرفتن و شگفت انگیزتر این که اول رفتن گفتن مثلا فلانی مردش نیست یا مثلا اون خانومه پیرزنه نمیتونه بیاد، اول راهنمایی کردن که بریم همسایه‌شون رو کمک بکنیم.
با یه همچین آدمایی داریم طرفیم و قدرشون رو بدونیم. اصلا اینا رو داری میگی اینا رو که داری میگی، اولا آدم هم دوست داره بگه دمشون گرم، ولی از یه طرف دیگه هم اینطوری که خب بای دیفالت باید اینطوری باشه اصلا میدونی. و بعد بای دیفالت دیدی نیست. آره من تجربات جای دیگر هم دارم که اصلا اینجوری نیست. نه منظورم از این بابه که مثلا دیدی که یه نفر مثلا یه کیفش گم میشه، بعد یه نفر میره کیف پول رو برمیگردونه، بعد همه تشویق و چه آدم باحال و چه آدم کار درستی، در صورتی که باید برعکسش باشه. یعنی باید بای دیفالت همه اون کارو بکنن و اگر کسی دزدید باید کلی مخابره بشه و نمیدونم هایلایت بشه و اینا. و یه اتفاق خیلی بدی برای ماها مخصوصا توی شهرهای بزرگ مثل تهران و اینا افتاده و اتفاقا داشتم یه سری با یکی از بچه‌ها صحبت می‌کردم. یکی از چیزایی که من خیلی خیلی نگران ایرانم اینه که واقعا تا چند سال پیش خیلی به فرهنگ خودمون میبالیدیم و افتخار می‌کردیم و باش حال می‌کردیم و هر جا می‌رفتیم میگفتیم ایرانی هستیم و عید نوروز و این داستانا و اینا. الان دیگه هیچ خبری از این چیزا نیست. میدونی، یعنی یواش یواش دیگه نه اصلا بحث فرهنگی، نه بحث کالچر هست، نه موزیکی هست، نه تئاتری هست، نه کنسرتی هست. نه که نباشه ها که صفر باشد، ولی دیگه چیزایی که قبلا شاید در دهه 1970 و 60 این چیزا خیلی هایلایتد بود و انتظار داشتی الان به مراتب بیشتر باشه، اصلا دیگه نیست. و یه جورایی ماها دیگه داریم هویت ایرانیمون رو داریم از دست میدیم اصلا. میدونی حتی همین اتفاقاتی که تو یعنی اصلا ایران نه دیگه مثلا توش ایونت ورزشی برگزار میشه، نه دیگه به عنوانی که یه موزه بزرگی توشه توریستا بیان نگاه کنن. هیچی از ما دیگه نیست، هیچی از ما دیگه نمونده. حتی خودمونم به عنوان ایرانی میریم ایران توریستی، جز این که یه سری جاها میریم که همش درب و داغون شده و آتش‌خال جمع شده، هیچ چیز دیگه ای نمیبینیم و این خیلی دردناکه. ولی وقتی آدم مثلا یه سری امثال آدمای تو مثل تو رو میبینه که دارن اینا رو درستش میکنن، دوباره یه حس امیدی بهش میاد که آقا پس هنوز میشه. میدونی هنوز اون موضوع تویی آدمای مثل تو میدونی هر کدوم یه گوشه رو داریم میگیریم. من واقعا کار خاصی نکردم. من تو این حوزه‌ای که فعالیت میکنم، تازه من هر وقت که از نظر روحی خودم آماده میبینم و احساس میکنم باید این کار رو بکنم، میرم انجام میدم. اینقدر آدم ها هستن که از من بیشتر فعالیت میکنن، سزاوارترن با واسه تقدیر. بعد مثلا میگم من این کاری که من میکنم اصلا کاری نیست، یعنی همه باید انجام بدن، همه اصلا هیچ چیز خاصی نیست. من مثلا مدل خودم و هر کس باید مدل خودش این کارا رو انجام بده. من مثلا دوست دارم که واقعا من عاشق کارم، واقعا کار کردن احساس میکنم از دید من کار به آدم‌ها یه هویتی میده که فقط زندگی خودش رو درست نمیکنه، زندگی دور و برش هم درست میکنه، اعتماد نفس بهش میده، خانواده‌اش رو تو وضعیت بهتری قرار میده. این آدم‌ها وقتی کاربریشون بیشتر میشه، اثر بخششون بیشتر میشه، در نهایت در سطح کلان جامعه رشد میکنه. من اینجوریم. ولی آیا کسی میتونه مثلا حمایت از کودکان کار رو نادیده بگیره؟ کسی میتونه محیط زیست رو نادیده بگیره؟ هر کس باید اونجور که شبیه خودشه بره وارد این بازیه بشه، یه کاری بیشتر از خودش انجام بده. این وظیفه است، اصلا کار خاصی هم نیستش، باید انجامش داد. البته امیر حسین نظرت راجع به این که خب ببین یه جورایی مثلا تو ایران، حالا شاید مثلا تو ایران یکم اینطوری که هر کی میگه یه قسمت کارو بگیره دستش، ولی خب یه جورایی هم این فرمول کیاتیک شدن و سری هرج و مرج و هر کی هر کاری دوست داره میکنه اصلا میشه. یعنی تو یک دلیلی که شاید آدم‌ها نکردن، حتی اگرم میتونستن بکنن، یه انتظاری از یه دولتی داشتن، یه انتظاری از یه قانونی، از یه چارچوبی، از این که اگر میخوای کمک بکنی چه جوریه. اینی که من اگه برم یه بر ساحل رو بگیرم دستم واسه خودم هتل بزنم، میدونی اینو چه جوری میبینی؟ یعنی تو وقتی مثلا این اتفاقو توی چابهار دیدین، یه انتظار چارچوب یا ساختاری وجود نداره. البته درسته که انقدر دیگه ول کردن رفتن که اصلا دنبال این چیزا نیستی. یه سوال، تو واقعا خودت انتظاری داری، امیدی داری که مثلا این کارا رو مثلا دولتمون بیاد درست بکنه؟ هممون هیچ کس دیگه اون انتظاره رو نداره. اصلا نمیفهمه این چیزا رو. اصلا میفهمه نمیفهمه، اصلا انجام نمیشه دیگه، نمیشه. حالا بعدم مثلا ما الان میخوایم این کار رو بکنیم، مثلا اینجوری نیستش بریم یه تصمیم بگیریم اونجا بریم یه بازارچه بسازیم. کلی دربارش فکر شده، طرح شده، بچهای مستقر تو خود چابهار یه
اونجا یه فعالی داره به اسم اسحاق، واقعا تلاش داره میکنه برای گردشگری اونجا. این حاصل کار تیمیه. مثلا اسحاق اونجا رفته مجوزاشو گرفته، رایزنیاشو کرده، طرحو گذاشتیم اونجا، گفتیم ما می‌خوایم بریم همچین کاری انجام بدیم، بهمون مجوزاشو دادن، رو اصولش رفته جلو. یعنی دقیقاً موافقم با اینکه اینجوری نیستش که هر کس هم هر کاری که دلش میخواد بکنه، ولی به هر صورت بعد کاری بکنیم دیگه. بعد قرار بهتر بشه خودمونیم که باید کاری بکنیم. هزینه ریالی نه کاملا باید موافقم، فقط خواستم صرفا پرسپکتیو تو از اون قضیه هم نگاه بکنم. اینی که میگی که مثلا صرفا هزینه ریالی متریال نداشته، ولی خب این پروژه به هر حال زمان یه سری از آدما رو گرفته، کلی آدما نشستن روش کار کردن، اینا همش کار دله یعنی دیگه. بله خودشون دلشون خواسته این کارو بکنن، با عشق هم این کارو کردن. مازیار گل وقتی من باهاش صحبت می‌کردم میگفت من یکی از این سنگین ترین پروژه‌ای که تا حالا داشتم. چرا؟ چون ازش بتونم دفاع بکنم و بگم چرا یه همچین کاری رو کردم. ما میخوایم اصلا هدفمون واقعا ساخت اون بازارچه نیست، هدفمون اینه که ببینید آدما ببینن این کار خوبیه، برن شبیهش رو جای دیگه بسازن، ولی شبیهش رو ساختن و بدونن که این همینجوری به وجود نیامده. درست طرح ساده است ولی طرح قابل دفاع است، تحقیق شده در موردش که این با اون فضا همخونی داشته باشه، با فرهنگشون همخونی داشته باشه، حافظ محیط زیست باشه. اینا همش برای یک کسی با اون رزومه فوق‌العاده 7 ماه با تیمش زمان برده، تحقیق کردن. بقیه هم باید این یک روی کرده، یک طرز تفکره که باید جاری بشه برای بقیه، وگرنه اونجا که یه سری آدم میان ان شاءالله برکت بیاد تو زندگیشون استفاده کنن از اون بازارچه، ولی این طرح موقع موفقه که تکثیر بشه. نه واقعا بی بالم به کاری که کردین. چیزی هست که کسی دیگه بتونه کمک بکنه؟ یعنی آیا مثلا برای کسایی که دارن اینو میبینن و اونا هم شاید همچین خیلی آدما همین احساسو دارن، فقط ملت نمیدونن کجا باید شروع بکنن؟ میدونی اینقدر آدم هست که دوست داره کمک کنه، دوست داره کار. اصلا من تا حالا زندگیم هر وقت خواستم کاری بکنم همینجوری بوده. تو یه مسیری که 10 تا مرحله داره رو وقتی اولیش رو می‌دارید، مثلا اولی رو میری، دوم میرسی استیج دوم، از استیج 3 تا 10 بقیه میان کمکت میکنن. شاید یه دید استارتاپی هم همینه. ما که الان بحثمون اینه، میگم آقا بیا کارتو راه بنداز. من وقتی که خودم دوست دارم اینجوری باشم، با این جوانایی هم که کار میکنن میگم بابا یه کاری بکن، هر جور که میتونی این کارا رو به این مرحله برسونش، بعد بذار بقیه بیان در مورد اون باهات مذاکره بکنن. مثلا ما این بازارچه رو بخوایم بسازیم، من میدونم برنامه‌مون چی خواهد بود. میایم مثلا قرار 50 تا غرفه داشته باشه، 5 تاشو میسازیم. بعد آدمای دیگه میان میگن من یکی میگم میخوام 2 تا هم من از این کار قشنگ منم میخوام توش مشارکت داشته باشم. و موضوع بعدی خود ماها توی جامعه‌ای که همینطور داریم اطلاعات بیارزش باهاش بمبارون میشیم، خودمون باید چیزای خوب رو تقدیر کنیم و در موردش حرف بزنیم. تو وقتی یه کار به این فوق‌العاده انجام دادی، باید بشینیم در موردش صحبت بکنیم. اگر مثلا مازیار طرح قشنگ زده، باید در موردش بریم صحبت بکنیم و کسای دیگه. هر کس هر کار خوبی میکنه بگیمش، خودمون در موردش صحبت بکنیم. این کار خوبه، ارزشه. آره. اصلا کلا یه اتفاقی که افتاده و ما باید بیشتر انجامش بدیم اینه که صحبت از ایده کردن کم شده. یکی از من که از ایران اومدم بیرون، جدا از بحث این که حالا ایرانمون در و داغون شده و اینا، دیگه جمعا برای من جمعای جالبی نبود. میدونی جمعا توش بحث ایده نبود، بحث آیدیا نبود، بحث این که چی کار میشه کرد نبود، اکسایتمنت این که این کارو میشه کرد اون کارو میشه کرد نبود. میدونی توی محیطی قرار میگیری که همه دارن قور میزنن، همه قاطیان، همه میگن دیگه کاریش نمیشه کرد، همه دیگه ناامید شدن. و جمع دوستامون هم به قول تو دیگه همش بحثای همین چرتای سیاسی و اتفاقات عجیب غریب و زردیه که داره تو ایران میفته و شده محفل تمام بحثا و صحبت‌ها شده و دیگه راجع به ایده کسی صحبت نمیکنه. میدونی و دلیلی که الان من دارم با تو صحبت میکنم راجع به ایده است، دلیلی که من با موضوع صحبت میکنم راجع به ایده است، دلیلی که من با خیلی از آدما صحبت میکنم راجع به ایده است. چون راستشو بخوای دیگه خیلی بحث خاصی هم با بقیه ندارم. میدونی چون برای من جذاب نیست. نه که بگم من خیلی دوست دارم راجع به ایده صحبت بکنم، جذابیتی دیگه نداره برای میدونی. و این اتفاقی تو کشور ما داره میفته و من خیلی با این حرفت موافقم که
هر کسی هر کاری داره میکنه باید راجعش صحبت بکنیم، راجعش باید بگیم، راجعش اصلا باید بولدش باید بکنیم، هیچ اشکالی هم نداره، کار خوب باید نشون داد، کار خوب باید راجعش حرف زد. ما الان باورت نمیشه، ما الان مثلا چند نفر برای من این استوری این فاندریزینگ ما رو برای من فوروارد کردن توی این چند تا شبکه‌ای مثلا ایرانی‌ها که شیرش کرده بودن و اینا، زیرش پر کامنت که الان هر جا که ایرانی باشد نمیدونم الان اینا هم پولا رو میدوزن میرن، الان اینا هم کلاهبرداری میشه، الان پس فردا پلیس اینترپل دنبالشون و اینا. یعنی پشت بند، یعنی حالا درسته ما ایرانی‌ها خیلی شوخ طبع بودیم، شوخ طبعیمون یواشاش به نمک تبدیل شده دیگه، خیلی هم بامزه نیست دیگه، همه چی رو دیگه داریم به سخره میگیریم و شده فرهنگ، یواش یواش دیگه شده فرهنگ. ولی واقعا ایده رو باید بزرگ کرد، ایده رو باید راجعش صحبت کرد، ایده رو باید معرفی کرد و من امیدوارم که کلی از آدمای دیگه هم بیان به این پویش بپیوندن. یه سوالی که ازت پرسیدم این بود، کاری هست که یه سری افراد الان بتونن انجام بدن، یه سری افرادی که دوست دارن، حالا شاید پول داشته باشن، شاید ایده داشته باشن، شاید طراحی داشته باشن، شاید محصولایی داشته باشن، روشی هست که بتونن به این پویش بپیوندن؟ چیزی تو ذهنتون هست که اگه کسی بخواد کمک کنه چجوری میتونه این کارو بکنه؟ ما هنوز عملیاتی اینو تازه داریم میریم فردا ببینیم چطوری پیاده سازیش بکنیم، ولی این یه بخش اصلی داره. اتفاقا نباید خیلی توش پول تزریق بشه، باید با حال و هوای خودش بره بالا. خب یعنی اصلا نباید این پروژه گرون تموم شه، باید خیلی ارزون تموم شه. اینجوریه که ارزنده میشه. میگم چون تاکید این پروژه بر اون طرز تفکریه که پشتشه و اینکه قابل پیاده سازی باشه جاهای مختلف. اگه قرار باشه پروژه هزینه بر باشه، سخت جاهای مختلف پیاده‌اش کردن، سخت توسعه‌اش دادن. به خاطر همین اتفاقا داریم تلاش میکنیم که با هزینه بسیار پایین این اتفاق بیفته. قشنگیش میشه یکی بیاد این کار بوتسترپ کردن خیلی کار درستیه. قشنگیش اینه که مثلا یه نفر بیاد بگه چقدر قشنگ، بیاین اینو مثلا توی یک نقطه دیگه از ایران هم پیاده سازی بکنیم متناسب با نیازهای همون فضا. این قشنگ میشه. این حالا همه اونو خوب میکنه. پس شما تو ذهنیتتون هست که حتی از بیرون چابهار، یعنی برای جای دیگه هم همین مدل اسکیل کنیم ببریم جای دیگه؟ آره، ما اصلا اومدیم تمام کارهایی که کردیم تا به این نتیجه رسیدیم ما داریم داکیومنت میکنیم که در اختیار همه قرار بدیم، بقیه هم برن این کارو بکنن. اصلا تمام قشنگیش بینه که این زیاد شه، ایشالا اینا کپیشه. اصلا بحثی وقتا ما یک مثلا کرونا که شروع شده بود، ما اومدیم دوره هم جمع شدیم با دوستامون یه جعبه هایی درست کردیم. یه جعبه خیلی ساده بود، این جعبه ها رو توش ارزاق و مواد غذایی گذاشتیم، رفتیم جاهای مختلف پخش کردیم. اوایلش میذاشیم توی کیسه، بعد میذاشتیم تو گونی، بعد دیدیم گونی خوشگل نیست، رفتیم جعبه باکس درست کردیم، این باکس ها رو بردیم گذاشتیم. بعد این تنها کاری بود که من دیدم همه جا ازش کپی شد. انقدر آسون بود چون یه جعبه بود، میرفتی میدید تو تلویزیون مثلا برنامه اخبار داره نشون میده آره مثلا فلان جا فلان ارگان رفته غذا پخش کنه، همونطوری که ما این جعبه ها رو اینطوری دارید میچیدیم، بعد عکس میگرفتیم که ببینن که مثلا چیکار انجام دادی. چون خیلی ساده بود همه جا همون جاری شد و بقیه هم ازش استفاده کنن. ولی امیدوارم این کاری که یکم زحمت بیشتری داره اینا برن، اینا ارزنده. حالا مثلا غذا رو تو جعبه کارتون بذاری یا تو کیسه بذاری یا تو گونی بذاری یا تک تک بدی دست آدم‌ها خیلی فرقی نداره. آره. حالا یه چیزی که ذهنمو کنجکاو کرده اینه که شما دارین الان این کارو بوتسترپ میکنین، خیلی کار درستی هم از هدف هم اینه که قراره اصلا فعلا منفعت مالی نداشته باشه و فقط کاملا کار دله و یه کمک بکنین به یه جامعه‌ای و اونا بعداً فقط بتونن از این سید استفاده کنن و خودشون رشد بکنن. ولی مسلماً یه چیزی که من خیلی دیدم و یاد گرفتم اینه که یه مقداری من قبلا به ما تو ایرانمون و طرز تفکری که ما داریم مخصوصا تفکر غالب اینه که پول بده، میدونی، یا پول چیز خوبی نیست، یا یعنی یه ماشین که میبینی یا مثلا یه مازراتی خفن تو خیابون ببینی، برعکس این که به جایی که مثلا بگی دمش گرم یه 4 تا فوش هم میدی، میدونی. حالا هم انتظار داری که این با این کارا اون پول رو نمیشه در آورد، همین که حتما یارو وصله به یه جایی، همیشه از این طرز تفکرها هست. ولی چیزی که من یواش یواش دیگه توی
با دنیای استارتاپ و غرب باش آشنا شدم اینه که اصلا کلا اینی که تو بتونی برای هر چیزی یه مدل بیزنسی پیدا بکنی که یواش یواش بتونی ازش پول در بیاری، این پول در آوردن چیز شیطانی نیست. تو میتونی کمک کنی پروداکت رو گنده‌تر بکنی، آدمای بیشتری رو بیاری، به هر حال باید یه سری آدم بابت اون بیشتر وقت بذارن، باید بابتش کامپنسیت بشن و پول بگیرن، میشه وسایل بیشتری بهش اضافه کرد. و من کلا یواش یواش دیدم که چقدر پول اتفاقا میتونه به عنوان بنزین در راه کارهای درست خیلی استفاده بشه. میدونی یعنی یه سوخته، یعنی قرار نیست تو پول رو نگاه بکنی که من قراره پول رو بذارم جیبم که مثلا باش برم یه چیز مادی بخرم. پوله داره به تو کمک میکنه که یه چیزی رشد بدی و هی رشد بدی و هی رشدش بدی، بزرگترش کنی. و بعد تو تاریخ هم دیدیم که مثلا حتی کمپانی‌ها و استارتاپ‌ها و کارهای خیلی قشنگی که نتونستن، نمونهش ادیسون و تسلا. میدونی یکیشون خیلی اهل پول و مثلا نیکولاس تسلا خیلی اهل پول و اینا نبود، در صورتی که اون اصلا تونست مثلا برق و چراغ و اختراع بکنه و نور رو درست بکنه و اینا. ولی خب ادیسون خیلی مارکتینگ تر و بیزنسمن تر و اینا بود و تونست خیلی بیشتر اون کارو بکنه. و بعد تسلا با تمام اون همه ایدهاش مرد. یعنی فقط خواستم بگم پرسپکتیوم اینه که اگر یه مقداری هم اون مثل ایلان ماسک، میدونی ایلان ماسک الان به نظر من وسط انجینیرینگ و مهندسی و وسط بیزنسمن بودنه و تونست این دوتا رو با هم وصل کنه و داره خیلی خوب میره جلو. حالا توی این پروژه شما آیا اینو صحیح نمیبینی که در یه بازه زمانی به خاطر اینکه بشه رشدش داد باید یک بیزنس مدلی هم توش پیدا کرد؟ میدونی باید حتی اگر اصلا قرار نیست بیزنس مدل اویلیشی باشه. ببین ما یه قرار گذاشتیم به واسطه اینکه این کار رو داریم انجام میدیم و این شرط رو مهیا میکنیم، اونجا به فاصله 200 متریش یه دونه روستاست که متروکه شده. خب حالا میخوایم اینجا رو که انقدر زیبا شده باهاش اون روستا هم احیا بکنیم. برنامه‌ای که میخوایم پیاده سازی بکنیم اینه که منفعت این بازارچه تأثیر داشته باشه توی رونق دادن و بازسازی اون روستاه که اصلا اونجا جذب گردشگر بکنه، آدم‌ها بتونن برن اونجا استقرار داشته باشن، بتونن غذای محلی بخورن، بتونن اصلا بیان اونجا جاذبه توریستی داشته باشه، اصلا سرویس بهداشتی اونجا داشته باشه، تر و تمیز واسه توریستا. قراره که اونجا رو احیا بکنه و اونجا پذیرای توریست هم باشه. این میتونه که یه چرخه رو رشد بده و باعث درآمدزاییش بشه. آقا دمتون گرم. من واقعا به احترام پا میشم کلا موضوع الان توی یه کار قشنگ خیلی کار باحالی حاجی. خود کاره، ببین خود کاره باعث میشه دامینووار اتفاقای خیلی دیگه ای بیفته. میدونی این تو راجع به یه ایده دیگه می‌خواستی با من صحبت بکنی که فکر کنم این ایده نبود، یعنی این یه کاری بود که الان داریم می‌کنین راجع بهش خیلی اکسایتدین، فردا داریم ادامهش میدیم. یه کار دیگه داریم. مازیار دولت‌آبادی شدش که دوست مشترکمونه، از مازیار رسیدیم به اینجا و چون خیلی زحمت کشیده واسه رسیدن به این طرح، من دوست دارم این در راستای همون طرز فکر است. مازیار رو من دیدم چقدر زحمت کشید تا به این طرح رسید. این طرح همینجوری یهو این سال نمیشه، پشتش کلی فکر و زحمت و تحقیق و کار خوب و قشنگ و ارزنده مازیار رو داریم ما الان اینجا در موردش صحبت میکنیم. یه کار با ارزش. همین. نه دمتون واقعا گرم. خب حالا اگه موافقی بیا راجع به این یکی ایده که دارید روش، نمیدونم راحتی راجعش با پابلیکی صحبت بکنی ولی آره خیلی حتما. حالا اصلا بازی رو برگردونیم. من تمام زندگیم ورزش بوده، همش بین ورزشکارا بودم، همش داشتم فکر می‌کردم اینجا چی کار بخوام انجام بدم، هویتمو از این فضا گرفتم. بعد موضوع بعدی که در مورد امیرحسین بخوایم صحبت بکنیم، مثلا میگیم چقدر مثلا دوستای خوب داره. بعد داشتم فکر می‌کردم خب چطوری این دوستای خوبو میسازی. یا مثلا یه موضوع جالب که بهت بگم، مثلا ما تعداد زیادی مربی داریم توی مجموعه. بعد یه نفر که میادش مثلا باشگاه به من میگه امیرحسین اصلا ولی خودتو معرفی نکردی یا من یه اتفاقی که همیشه میفته، همیشه هم تو پادکست ها بهم میگن، ملت همیشه به من میگن که آقا آدما رو تو رو خدا برای ما اول پادکستت معرفی کن، ما هیچ وقت تا آخرای پادکستت با مهمونات خیلی حال میکنیم ولی آخر نمیدونیم کی بودن to begin with. میدونی یه بایوی ریز خودت میدی.
آره ببین من خب مثلا 21 سالم بود حدوداً، اینقدر عاشق باشگاه عاشق ورزش بودم بدون هیچ امکاناتی که در اختیار داشته باشم، بر اساس یه پشن خیلی زیاد و با سخت‌کوشی خیلی زیاد یک فضای متروکه‌ای رو رفتم تبدیل کردم به یه باشگاه. اون باشگاه الان توی ایران باشگاه خوبی محسوب میشه، باشگاه اکسیژنه و تو همین فضا رشد کردم و تلاش کردم و بزرگ شدم و 20 ساله دارم با ورزشکارا زندگی میکنم. کم کم از استارت کار شروع شده که خیلی هیچ موتور محرکه‌ای غیر از علاقه و سخت‌کوشی نداشته. کم کم دوست داشتم با مباحث مدیریتی هم آشنا بشم، یکم یاد بگیرم، کارا رو اصولی تر بکنم. بعد کم کم دوست داشتم یکم کارم رو توسعه بدم، به فیلدهای مختلف کاری علاقه من شدم و خیلی وقت پیش بودش که داشتم فکر می‌کردم که خب حالا تو اکسیژن رو راه انداختی تو سن کم، الان داری چی کارا میکنی؟ بعد یه روز رفتم توی فضای استارتاپی قرار گرفتم. بعد از تعداد زیادی کار که تجربه کردم که دوست داشتم غیر از اکسیژن یه تجربه کاری دیگه داشته باشم، یه روز رفتم توی فضای استارتاپی، گفتم این اونیه که دوست دارم. اصلا اینقدر به من انرژی داد، گفتم من میخوام تو این فضای کاری انجام بدم. سعی کردم برم یکم در موردش تحقیق بکنم. اینقدرم اشتباه کردم که باورت نمیشه. یعنی اصلا تعداد اشتباهام من چون خودم فکر کردم. امیر یه چیزی بگم به شرمنده میونی کلمت، ولی ببین من موقعی که برگشتم کانادا، خب ببین ما یه چیزی که من با باشگاه اکسیژن خیلی حال میکردم، من شعبه شهرکشو میرفتم، همون که بغل سام کافه بود و یه چیز خیلی جالبی که داشت که خب تو ایران دیدی همیشه میگن یه چیزی که استفاده میکنیم دیگه فکر میکنیم داریمش. همیشه من اومدم کانادا خیلی باشگاه اکسیژن رو میس کردم، به خاطر اینکه باشگاه اکسیژن تنها جایی بود که تو میتونستی بری توش ورزش بکنی، بعد میتونستی بری مثلا با دوستاتو ببینی، میتونستی حتی بری تو سام کافه اونجا یه کافی بزنی، میتونستی بری استخر، تو میتونستی بری موهاتو کوتاه کنی، حتی چون ما هم اونجا کوتاه میکردم. بعد و بعدش هم میتونستی بری آب تنی کنی و بعدش هم با اون ماساژ آب کار ریلکسی دیگه تو میکردی. یعنی یه پکیج کامل میرفتی تو، میومدی بیرون، میدونیم. ولی ما باورت نمیشه تو کانادا همچین چیزی نداریم. یعنی ما الان یه جایی نداریم که من بتونم برم توش ورزش بکنم که هم استراحت داشته باشه، هم تمام کارهایی که دوست داری برای ریلکسیشن انجام بدی. دیگه مثلا شاید های اند ترین باشگاهمون ایکویناکس که خیلی چیز خاصی نداره، بریز و اینا هم که خیلی نسبتا کوتاهن، یعنی بوت کمپ تورن، اصلا اون تو مایا نیستن و ما نداریم یه همچین چیزی. یه چند تا الی فیتنس و اینا داریم که حالا استخر زده تنگ، مثلا سالن بسکت و نمیدونم اینا، ولی اصلا کانسپت اکسیژن نیست و برای من خیلی جالبه که همچین کانسپتی ما نداریم. یعنی من ایرانو توی یه همچین چیزایی خیلی لاکچری تر و لوکس‌تر دارم میبینم. اینی که گفتی که از یه مخروبه شروع کردی، همیشه تا 5 تا آدم هستن که بگن آقا خاله میبنده این پول باباشو داشته. هیچ اشکالی هم مگه نداره که البته پول باباتو داشتی، پول باباتو بیشتر کردی، ولی میخوام ببینم که واقعا وقتی میگه از اسکرچ شروع کردم چقدر داریم راجع به تخت هیچی نبوده داریم صحبت میکنیم. هیچی نبوده. مثلا بگم چرا هیچی نبوده. چون من یه خانواده‌ای داشتم که یه بیزنس موفقی داشتن، از پدر بزرگم رسیده بود به عموام، رسیده بود به پدر من و خیلی واسه خودش صاحب نام بود در اون موقع. بعد اصلا طبیعی بود که سنت خانواده بود که من باید بقیه مسیر رو برم. بعد وقتی که مثلا داریم در مورد سال 80 صحبت میکنیم، اون موقع میگفتی بدنسازی، کسی یاد اکسیژن امروز نمیافتاد. بدنسازی اون موقع حال و هوای خاص خودشو داشت. من وقتی رفتم به بابام گفتم که میخوام برم، چون ما یه مغازه‌ای داشتیم که فروشگاه ابزار بود، اون موقع که این مراکز تجاری معروف نبود، یه تهران بود، یه شمرون بود، یه تونه بازار تجریش بود. ما مغازه ورودی بازار تجریش بودیم با 50 سال سابقه، فروشگاه ابزار فرزانه. بعد اصلا طرز فکر بودیم باید همین مسیر رو ادامه بده دیگه، اصلا مگه چیزی غیر از این نداریم. یه روز رفتم به بابام گفتم میخوام برم کار کنم. گفت آره دیگه باید در مغازه کار کنی. گفتم که نه، میخوام برم باشگاه بزنم. بابام یه شوکی بهش وارد شد که از چندین جهت، یکی اینکه مگه قراره تو بیزنس خانوادگیمون رو ادامه ندی، دومین مسئله این که حالا
بیزنس خانوادگی نمیخوای ادامه بدی، بری باشگاه بدنسازی بزنی با اون ذهنیتی که اون موقع ها اگه یادت باشه که حال و هواش فرق داشت. چشمم روشن. خلاصه آره دقیقاً با حالت چشمم روشن. هاسپیتالیتی بیزنس هم زدی تنگش. حالا اصلا بردیش تو سمت هاسپیتالیتی اصلا کلا. ببین همش با عشق شروع شد. میخوام بهت بگم ما وقتی رفتیم اونجا خانواده من اون موقع فکر میکنن که میری اصلا این قرار نیست ادامه میره، سرش میخوره به سنگ برمیگرده. من یادمه من اون موقع ها واسه که بهت بگم از 0 نبوده، من کنکور قبول شده بودم، بابام واسه ماشین خریده بود. گفتم بابا من دلم میخواد دیگه به جای ماشین میخوام کار کنم و اینا. قشنگ اون ماشینه رو از فروختن، 3 میلیون تومنشو دادن به من. خب اونجایی که رفتیم میگم یه دونه مخروبه بود، یه ساختمون متروکه بود که سالها رهاش کرده بودن، خط فاصلش با خیابون و اینا اون زباله‌ای بود که اونجا جمع شده بود. اینقدر جای داغونی بود که اجارهش توی فرشته بود 1,200,000 تومان. 1 میلیون بایدم 6 ماهشو پیش میدادی که میشد 7,200. منم 3 تومن داشتم، یعنی بعد اونجا 4 طبقه بود، من 3 تومنشو بیشتر نداشتم. بهشون گفتم که خب بقیه طبقاتو به من بذارین من اجاره بدم وقتی خواستم اونجا رو بگیرم، و قبول کردن. و این آدمایی که تو باشگاه ها و اینا دیده بودم اومدن بقیه طبقاتو گرفتن. کار ما اینجوری استارت خورد. خب اونا اومدن 6 ماه پیش دادن که این ساختمون متروکه رو تمومش بکنن. بعد اینجوری استارت خورد. دست روزگار چون سالها ازش میگذره، نه که خانواده من نخوان منو کمک بکنن، بلا فاصله اتفاقی افتاد که ما پدرم ورشکست شد و کل زندگیمون رو از دست دادیم. اون موقع اولش با این شروع شد که میگفتن خب این میره برمیگرده، در ادامه اصلا کسی نمیتونستی که کمکم بکنه، چیزی نبود بخوام کمک بکنم. رو این حساب استارت خورد و با همون 3 تومنه است. یعنی اگه بخوام یا 0 نبوده، یه 3 تومنی بوده که اونجا پول پیشش بوده 7,200. امیر حسین این ببین یه چیزی که به نظر من خیلی مهمه توی اینکه آدما بتونن ارزش افزایی بکنن، انرژیه. یعنی واقعا یه چیزی کلیشه‌ایه، ولی واقعا من الان با هر آدمی که صحبت میکنم، که من با آدمی که دپرسه، حال نداره، انرژی نداره، جون نداره، تا حالا داشتم صحبت کنم مثلا ببینم چه آدم موفقیه. با تمام آدمای موفقی که صحبت کردیم یه انرژی گنده توپ زیادی دارن. این انرژی از کجا داره میاد برای تو؟ ببین همیشه که اینطوری نیست. مثلا اگه من یه ماه پیش صحبت میکردی خیلی هم داغون بودم، خب، ولی بیشتر وقتا حالم خوبه. این حال خوبه از اونجا میاد که مثلا کارهایی که دوست داشتم و داشتم انجام میدادم. میدونی همیشه درگیر کاری بودم که خیلی دوستش داشتم. شاید راهش رو اینجوری میتونم پیدا بکنم. یعنی من هیچ وقت منم همینو میگم، درگیر کاری نشدم که مثلا دوستش نداشته باشم. هر کاری کردن دلم اون کار رو میخواست انجام بدم، یعنی همون کار رو رفتم سمتش. و تو وقتی که کاری که دوست داری رو انجام میدی، واسه حالت باهاش خوبه، از خود گذشتگی براش انجام میدی با جون و دل، و اصلا اصولا حتما توش توانمندی داری که دوستش داری دیگه، پس بهتر از سایر کارها هم انجامش میدی. نه دقیقاً. اگه بخوام یه آره من اتفاقا داشتم همینه. آره من داشتم مامانم تلفنی صحبت میکردم و اینا، اونم داشت اینجوری میگفتش که خسته نباشی و اینا. اینجوری که اصلا خسته نیستم. یعنی انقدر من امروز بهت گفتم من امروز روز تعطیلمه، یعنی خودم آف گرفته بودم، ولی از صبح روز تعطیل من منظور از روز تعطیل معنیش نیست که میرم بیرون حالا فقط مثلا اشغال میکنم و اینا. روز تعطیل یعنی کارهایی که دوست دارم، پادکست رو ضبط کنم، با کسی که دوست دارم صحبت کنم مثل خودت، برم کارهای دیگه‌مو بکنم. میدونی کار کم نیست که حال منو خوب نکنه. میدونی همه خیلی کار است که حال آدمو خوب میکنه. خب منم الان دقیقاً داره حالم خیلی خوب. امیر حسین فرزانه بخشیش دمت گرم. تو دیر وقتت هم هست، من خیلی حال کردم که الان تا این وقت کیف میکنم و داریم با هم صحبت میکنیم. رسیم به اینجا که امیر حسین فرزانه یکی از کارهایی که کرده، چون معمولا دلیلی که این حرفو میزنم اینه که آدما فقط یه بودی نیستن که مثلا بگن امیر حسین فرزانه مؤسس باشگاه اکسیژن. میدونی امیر حسین فرزانه خیلی کارهای دیگه هم میکنه، خیلی آدمای دیگه هم هست، خیلی شخصیت‌های دیگه هم داره. یکیشونه میدونی دیگه، خودتو چی میدونی؟ همش اونجا معنی پیدا. ببین همش اونجا
شکل گرفته. خب اصلا اینکه کارآفرین کیه، همیشه من در مورد این صحبت می‌کنم. اصلا کارآفرین آدم‌ها باید حواسشون باشه، معنیش این نیستش که تو یه شغلی داشته باشی چند نفر آدم میان اونجا کار میکنن این میشه کارآفرین. این میشه بیزنسمن. کارآفرین کسی که تو کار خودش اون بیزنسی که هستش تاثیرگذار، لیدره و نوآوری داره انجام میده. من اگه بخوام مثلا تو کارهایی که تو سالهای گذشته تو این 20 سال انجام شده یه ریویو بکنم، ما آدم تاثیرگذار این بیزنس بودیم. یه سری کارا رو هم کردیم که اصلا برای اولین بار بوده، اصلا شکل باشگاهداری رو تغییر دادیم. رو اون حساب میتونم به خودم این اجازه رو بدم در مورد آنترپرنور و کارآفرینی و اینا صحبت بکنم. به خودم این اجازه رو میدم که خودم رو تو اون فضا در نظر بگیرم. ولی خب میدونید تو این سالها من انقدر عاشق ورزش بودم، یه عالمه کارایی رو انجام دادم که همش رو این فضای ورزش بوده. بعدها وقتی خودم رو بیشتر پیدا کردم، دیدم وقتی خودم یه چیزایی رو یاد گرفتم چقدر توی کارم تاثیر داشته. به خاطر همین دوست داشتم یکم کارهای آموزشی هم انجام بدم، نه به عنوان معلم، چون اصلا معلم نیستم، ولی مثلا همیشه دوست داشتم برم جاهای حداقل این اشتباهاتی که کردم یا کارهایی که کردم به نفعم شده اینا رو اینجوری بتونم در موردشون صحبت بکنم. و حاصل شده مثلا یه پروژه‌ای به اسم کارابیز که من با یه گروه بسیار درجه یک از دوستان که اونا بیزنس تاملند رو دارن، تاملند مدرسه کنکور آنلاین بسیار موفقه تو ایران، با هم کارابیز رو شکل دادیم. اخیراً کارابیز قراره به بچه‌های کم سن و سال، کسایی که تازه میخوان وارد فضای بیزنس بشن، با مثالها و ادبیات ایرانی کسب و کار کردن یاد بده، با منتورایی که همشون مال ایرانن. مثلا تو شاید بتونی بری مستر کلاس مثلا ببینی یه استاد بزرگ توی بیزنسی چی کار انجام داده. حقیقتش اینه که ایران داستانش فرق میکنه. مثلا میتونی بری مثلا ببینی فاوندر گلدستریم چی کار کرده تو دنیا، مثلا چند هزار تا شعبه دارن. حقیقتش اینه که ما تو ایرانیم 6-7 تا شعبه داریم. خب من در مورد اینجا صحبت کنم، در مورد سام کافه صحبت میکنیم، مثلا ما میریم در مورد میبینیم استارباکس چی کار کرده که این تعداد شعبه داره در دنیا. حقیقتش اینه که ما تو ایران یه سام کافه داریم 4-5 تا شعبه داره. و بریم ببینیم محسن مجیدی خان چی کار کرده. میدونی حالا ما رفتیم یه بستری فراهم کردیم، این بچه‌هایی که تو ایران یه کاری کردن بشینن همینا رو به کوچیک‌تر از خودشون یاد بدن که اگر مثلا من تو 40 سالگی به اینجا رسیدم، یه کاری کنم یه نفر تو 35 سالگی برسه بهش، تو 30 سالگی برسه بهش. رشد و با فضای خود ایران. این مثلا کاری که داریم انجام میدیم توی کارآفرینی. آره مشعل رو داری میدی به نسل بعدی، همینطوری زودتر بتونه کارا رو انجام بده. حالا هی برو بشین مثلا استارباکس، یعنی واقعا حقیقت نداره. اینجا داستانش فرق داره. واقعا باید بپذیریم داستان این جغرافیا با بقیه جاهای دنیا به دلایل مختلف فرق داره. ما اومدیم توی پروژه کار کنیم. واسه همین آنترپرنور ایرانی خیلی قوی تر و کریتیو ترن. یعنی انقدری مثلا یک دلیلی که مثلا ما میایم اینجا شاید برای ما تا یه حدودی هم، حالا نمیگم به هر حال سختی‌های خاص خودشو داره، ولی ذهن آماده است. یعنی ذهن دنبال این که یه جا ریجکتد بکنن و یارو بگه آقا این نمیشه و اینا، اینجوری که این که هیچ، این که اول بازیه، اینا رو که من بلدم. میدونی من خودم امام مثلا اینه که ریجکت هم بکنین و میدونی، یعنی خیلی پوستت کلفته به عنوان یه آنترپرنور ایرانی. حالا یه موضوع دیگه من این همه سال کار کردم، یه کارو از صفر شروع کردم آوردم بالا. با همیشه توی یه فضایی کار میکردم که با آدمای شاخص طرف بودم، دیدم اونا چی کار کردن. میدونی چه، مثلا ما کارمون رو وقتی شروع کردیم، مثلا یه دوستی بوده اونجا میدیدم که یه دلیوری راه انداخته. بعد از 20 سال همون آدمی که دلیوری راه انداخته غذا می‌برده این الان یکی از بزرگای صنعت رستوران ایرانه. یا مثلا دوستی داشتم که مثلا یه دونه ساختمون 2 واحدی می‌ساخته، الان یکی از بزرگترین ساختمون سازاست. من با این آدما بزرگ شدیم با هم دیگه.
اینا رو هم دیدم، یعنی تجربیات اینا هم بخشی از تجربیات من بوده. با تمام این احوال، این همه فکر میکردم که این کارا رو بلدم، گفتم بیام برم استارتاپ رو اندازی کنم. رفتم کلی شکست خوردم، کلی کار اشتباه کردم و تازه اینو وقتی که منی که تو بعد از 20 سال کار با این شکست رو روبرو شدم، پدرم در اومده توی سیستمی رو راه بندازم، اینو میخوام بگم که اون بچهای 20 ساله، 18 ساله، 19 ساله که میرن بدونن که این اتفاقه واسه اونا احتمال رخ دادنش بسیار زیاده و این داستان مال کسایی که کم نمیارن. یعنی ما داریم در مورد یک فضایی صحبت میکنیم که اولین شرط موفقیت واسه اینه که روت زیاد باشه، کم نیاری. اصلا من داریم میگه که چقدر حالت خوبه. مثلا من یه ماه پیش بسیار حالم بد بوده سر همین اتفاقای ناگواری که واسه آدم میفته، ولی میدونی که باید خودتو جمع بکنی دیگه. آدمی باید ناراحتیات هم بپذیری، ردش بکنی، یکم به خودت بیای، بری وارد استیج بعدی بشی. تهش باید کم نیاری دیگه. آره ببین این دقیقاً نکتهش هم همینه. من بحث منم اصلا همینه. یعنی من هر موقع که میبینم یه سری از دوستام ناراحتن و اینا، یه دوره گریفو که میدونی همه دارن، نمیتونی به یارو بگی همین الان شاداب شو، میدونی، ولی تجربه به تو ثابت کرده که این نیز بگذرد. فقط تنها لرنینگش، تنها آموزشی که از حال بعدای قدیمت داشتی اینه که هر چی زودتر حالت بهتر شه به نفعته، میدونی. یعنی من خودم هر موقع حالم بده، اول به خودم یکم اجازه میدم که حالت بده دیگه، حالا ربات که نیستی که حالت الان بده و مودت بده و اینا، بخوابی صبح پاشی حالت بهتره، نمیدونم یه 10 دقیقه 20 دقیقه پیاده روی بکنی حالت بهتره، یه ورزش بکنی حالت بهتره. ولی بزرگترین لرنینگش اینه که هر چقدر بتونی این زمان حال بدی رو کم بکنی به نفع خودته، میدونی، به نفع خودته. ولی واقعا همین تیکه ریزاست که آدم یاد میگیره تو ذهنی میدوه جلو. ولی حقیقتش اینه که هر چقدر فوز کلوف باشی و با تجربه باشی، بپذیریم که آدمیم، یه مدت قرار حالمون بد باشه. هر چی زودتر برگردیم به قول خودت، جلوتر میافتیم و زودتر میتونیم به مسیر اصلیمون برگردیم. خلاصه اومدیم توی این فضای استارتاپی و داستانای خودش، قشنگیای خودش و اینکه اصلا آیدیای چی باشه که بخوام تبدیلش بکنم به الگوریتم و بیام کدش بکنم و اینکه یه بیزنس جدید را بندازی تو این فضا. خودش داستانای قشنگ خودشو داره که ما الان می‌خواستیم اینو صحبت بکنیم. وارماپمون نمیدونم چقدر شد، ان شاءالله حوصله آدما سر نرفته باشه در مورد چیزایی که صحبت کردیم براشون جذاب بوده باشه. بریم وارد چپتر جدید بشیم. خب بریم وارد چپتر جدید بشیم. خب حتما که ایدت راجع به ورزشه. آره ولی میدونی بیشتر از اینکه راجع به ورزش باشه چیه، تجربیاتی که توی این فضا به وجود اومد. میدونی من همیشه دوست داشتم یه کاری رو انجام بدم. برای ما ایرانی‌ها اولین چیزی که پیش میاد اینه که میگه انقدر این فضا خالیه، استراتژی درستی هم هست از نظر من. میریم میبینیم انقدر این فضا خالیه تو ایران، بریم یکی از این طرح‌های موفق خارجی رو برداریم، بنچمارک بکنیم، بیاریم تو ایران. همین که یه طرح خارجی رو تو بیای ایرانیش بکنی، کلی کار انجام دادی. یعنی میتونی به خودت کردیت بدی که آقا من کپی نکردم و همین که بیام بیزنس و فیت ایران بکنم کلی کار انجام دادم. ما اولش یه همچین کاری شروع کردیم، یعنی اومدیم رفتیم یه سری استارتاپ ورزشی و اینا رو بررسی کردیم، گفتیم خب این یکی رو میشه تو ایران راه اندازی کرد و موضوع از اینجا شروع شد. ولی از اینجا شروع شد ولی اصلا به اینجا ختم نشد. یعنی من هر چی میرفتم جلوتر گفتم من دوست دارم یه کاری از خودم انجام بدم، دوست دارم اینو تغییرش بدم. خلاصه اون چیزی که اولش بنچمارک کردیم و انقدر تغییرش دادیم که الان اصلا اون نیست، شدش کردن یه چیز دیگه. ماجرا از کجا شروع شد؟ تو لطفی داشتی منو معرفی می‌کردی، گفتی مثلا چقدر دوستای خوبی داری. بعد من با خودم وقتی من بیشترین چیزی که تو خودم به عنوان توانمندی میشناسم به عنوان فاوندر پروژه‌ای که اسمش ویویه و واسه تعریف کنم چرا اسمش ویویه این خودش میتونه جذاب باشه، اینه که من بزرگترین توانمندیم اینه که آدم‌ها رو درست به هم وصل میکنم. خب هر جا مثلا دوستان با اسمش ویویه، آره فکر کنم حدس همین الانیه یعنی آن تاپ آف مای مایند، فکر کنم WEWE ما یعنی خودمون به خودمون کمک میکنیم، یه همچین کانسپتی میتونه داشته باشه. خیلی نزدیکه ولی این نیست. الان بگم چیه یا به موقع سر جاش که رسیدم بگم؟
هر موقع دوست داشتی بگو. همین الان ادامه بدید که منم حرفتو قطع نکرده باشم. آره نه برای این بدیم من بزرگترین توانمندی اینه که آدما رو با هم درست وصل میکنم. مثلا یکی میخواد از یکی کمک بگیره، میگم برو پیش فلانی، بعد این دو تا رو که با هم آشناشون میکنم میگم چقدر خوب بود با هم دوست شدیم، سری کارامون رو انجام دادیم، رفت و خیلی نتیجه خوبی گرفتیم. مثلا دوستامو که به هم معرفی میکنم اینا خیلی با هم رابطه خوبی برقرار میکنن. یا مثلا ما یه موزلی داریم تو باشگاه، آدما میرن مثلا موقع ورزش کردن میخوان برای مربی انتخاب بکنن، چطوری اتفاق میفته؟ یا میرن یه باشگاهی میگن آقا ما مربی میخوایم، یکی رو بهش معرفی میکنن، این دوتا با هم وصل میشن و معمولا این رابطه اصلا ادامه دار نیست. تجربه 20 سالم تو باشگاه داری میگم که اصلا اینا نمیمونن تو رابطهش، چون طرف چیزایی دلش میخواد و مربی، هیچ مربی نمیخوام بگم بعده، هر کس واسه یه آدمی مناسبه. یا مثلا پیشنهاد دوستش رو قبول میکنه، بعد میره با یه مربی کار میکنه، بعد پیشنهاد مناسب برای اون آدم نیست، برای اون کسی که خودش با اون طرف ورزش میکرده و رضایت داشته خوب بوده. من میومدم اگه مثلا سهیل میومدم گفتش که من مربی میخوام، من بین این چند ده مربی یا یکی رو بهش میگفتم، بعد تو میرفتی گفتی عجب مربی خوبی به من معرفی کردی. بعدم با خودم نشستم بررسی کردم چطوری من به آدمو درست پیشنهاد میدم. من با سهیل میشینم معاشرت میکنم، حدس میزنم سهیل چی خوشحالش میکنه، اصلا سهیل دنبال چی میگرده، برای هر کس که میاد ورزش یه هدفی داره دیگه. از اون طرف میبینم توی توانمندیایی که از این مربی‌ها سراغ دارم کدومشون با نیاز سهیل همخونی داره. بعد این شما دوتا رو به هم معرفی میکردم، خیلی با هم اوکی بودیم، عالی بود. بعد مثلا الماناش چیه؟ یه نفر مثلا میدونم که دوست داره که مربیش قهرمان باشه، حدس میزدم که مثلا یه آدمی دوست داره مربیش تحصیل کرده باشه، حدس میزدم مثلا یه نفر دوست داره با مربیش رفیق شه. از اون طرف گفتم نه این اصلا دوست داره بیاد اونجا یه نفر دنبال یکی میگره که بهش سخت بگیره. اینا توانمندی‌های مختلفی که تو آدما هست و از اون طرف نیازهای مختلفیه. من با خودم نشستم حساب کردم، ما توی خود اکسیژن ماهی مثلا 15% ریزش داریم سر کسایی که دوست ندارن با مربیشون تمدید بکنن. خیلی عدد بزرگیه. خب اگه این اتفاق کم میشد مستقیما رو سود ما تاثیر داشتش. بعد داشتم فکر می‌کردم چطوری بتونم من اینو تبدیل به یک الگوریتم بکنم. با خودم حساب کردم مربیگری یعنی احتمالاً به خاطر چی؟ احتمالاً به خاطر اون رابطه‌ای که با اون یا حالا تعارفی هم که با اون مربی دارن، اگه بخوام با مربی کار نکنم همین حرفو زدی دیگه، یعنی اصلا باشگاه هم دیگه نمیان، به خاطر باشگاه هم دیگه دقیقاً نمیان، باشگاه هم دیگه نمیان. و به نکته بسیار درستی اشاره کردی. و با خودم حساب کردم ببین مربیگری مثل تمام شغلا یه سری اصول بیزنسی باید توش پیاده شه. یعنی تو احتیاج داری برای اینکه بیزنست به عنوان یک مربی رشد بکنه باید مشتریات راضی باشن و باهات ادامه بدن. مربی از کسایی که باهاشون میمونن اتفاقا پول در میارن، نه اون که یه ماه دو ماه میاد دیگه نمیاد. خب از اون طرف این کاستومر، این کلاینت، این کسی که میخواد بره مربی خصوصی بگیرن یه چیزایی تو ذهنشه از مربی، نیازایی داره که اگر این دوتا درست به هم وصل بشن این رابطه ادامه پیدا میکنه. خب ولی این دوتا اگه درست به هم وصل بشن، هم مربی بیزنسش رشد میکنه، همون کلاینته به چیزی که میخواد برسه، پس جفتشون برندن. وی که من گفتم اون ویکتوریه، گفتم یه مربی برنده اینجا داریم ساین وی و یک شاگرد موفق داریم به چیزی که خواسته برسه. این این دوتا آدمان، این دوتا کنار هم دوتا ویو تشکیل میدن. این حالا ببین من فکر کردم تو داری راجب من فکر کنم اسم اون یکی پروژه توی چابهاره. من اگه میدونستم راجب این یکی حدسو برای این میزدم. آره و یه چیزی رو در نظر داشته باش سهیل، اگر مربی و شاگرد درست به هم وصل بشن، نه تنها بیزنس مربی رونق میگیره، نه تنها شاگرد به چیزی که خواسته رسیده، اینا رابطه‌شون ادامه پیدا بکنه، هر جا باشن اونجا هم رونق پیدا میکنه. یعنی یه جیم باشه، جیم هم شلوغ‌تر میشه. حتی اینا برن تو پارک تمرین بکنن هم پارک شلوغ‌تر میشه. زمین مثلا بسکتبال باشه اونجا هم شلوغ‌تر میشه. و اگه اینو تمیمش بدی کل جامعه میتونه سلامتیش رشد پیدا کنه. حالا
خیلی جالبه. من دنبال یه الگوریتمی بودم، اون کاری که تو ذهن خودم بود و اون چیزایی که بهش فکر می‌کردم و تبدیل بکنم به الگوریتم و بکنمش کد که همه بتونن ازش استفاده بکنن. این بود که این استارتاپ ویوی رو اومدم شکل دادم. با خودم حساب کردم که چی کمه تو این فضا، دیتا درست رد و بدل نمیشه تو این فضا. مثلا یا ما تو دنیای حرفه‌ای همه لینکدین رو میشناسن، خب ولی شما یه ورزشکار رو تو لینکدین پیدا نمی‌کنی. چرا؟ چون فضای لینکدین واسه یک ورزشکار آشنا نیست که یک یک مربی بره اونجا. از اون طرف مثلا کسی هم مربی بخواد پیدا کنه نمیره تو لینکدین پیدا بکنه. خب گفتم خب بیام یه فضا رو واسه اینا همه اینا ایده ها کنار هم شکل گرفت، پازل ها رو چیدیم کنار هم شد ویوی. و من یه طور عجیبی به این پروژه ایمان دارم و اعتقاد دارم که این یه پروژه مثل کاری که خودت کردی این قابلیت جهانی شدن و رشد داره و تنها آرزوم همینه که این اتفاق واسش بیفته. ببین اولا که خیلی خیلی به تبریک میگم که به یه همچین ایده‌ای فکر کردی، به خاطر اینکه در همون اولش گفتی من کاملا همزاد پنداری کردم، چون این مشکل حال منه، مشکل قدیم من بود و مشکل آینده من هم هست و میونه این همه اپلیکیشنی که در رابطه با ورزش هست هنوز هیچ کدوم از مشکل منو حل نکرده و دستم روی یه قسمت خوبی گذاشتی، روی قسمت امپاتی و ایموشن گذاشتی که رابطت با رابطه اون شخصی که داری باش کار میکنیه و هر کسی هم دلیل خاص خودش رو میتونه داشته باشه. قبل از اینکه راجع به ایدت صحبت بکنیم من یه دیسکلیمر بهت بدم که من سعی میکنم که الان که میخوایم راجع به ایدت صحبت بکنیم یکم نقش دیویز ادوکیت داشته باشم. یعنی ممکنه که خیلی جا با ایدت حال بکنم و اینا، فقط سعی میکنم اتکش کنم، سعی میکنم از جوانب مختلفم بهش نگاه کنم، سوالاتی که تو با هم بررسی کنیم که نقطه‌های ریسکش رو ببینیم. آره من عشق میکنم این کارو. و یه نکته مهم بهت بگم، اینو خیلی خودم دوستش دارم در مورد این پروژه. تمام اولا این اپلیکیشن، این چیزی که من دارم برای تعریف کردم نمونه خارجی نداره. هر چقدر میخوای برو بگرد نمونه خارجی نداره، حداقل به این کاملی نیستش. دوم اینکه تمام کمپانی‌های بزرگی که استارتاپ ورزشی رو انداختن همه‌شون اومدن از هوش مصنوعی کمک گرفتن تا آدمو حذف بکنن. همه‌شون دارن این مربی‌ها رو حذف میکنن. من اومدم یه کاری دارم میکنم که آدما سر جاشون بمونن و اتفاقا تکنولوژی بهشون کمک کنه تو کارشون موفق تر باشن. و این فاز و این بعد پروژه برام یک دنیا ارزنده است و دوستش دارم. و موضوع بعدی این که من خیلی این پروژه رو دوست دارم، چون مثلا میگم اگر یک ورزشکاری فرضاً به عنوان یک مهندس داره توی شرکتی حتی کار میکنه، این مهندسه اگر دنبال شغل دومش بگرده مثلا شاید مجبور شه بره تو یکی از این تاکسی اینترنتی کار بکنه. من دوست دارم ویوی بستری باشه اون مهندسه مثلا اگر خواستش بره هر جایی که خواست مربی تو وقتای آزادش مربیگری بکنه، مثلا حتی شده بره تو پارک مربیگری بکنه و درآمدزایی از این کار داشته باشه. اینا همه بوداییه که من خیلی این پروژه رو دوست دارم. موضوع برای این که پیاده سازیش فکر می‌کنم خیلی ارزنده شده. آره من هر چیزی که الان دارم به ایدت فکر میکنم کاملا این حرفت که باید آدمو حذف کرد خیلی درسته، چون من خودم نمونه اون آدمیم که دوست دارم همه کارامو خودم بکنم. یعنی دوست داشتم کلاس درس دارم بعدم بشنم با کامپیوتر یاد بگیرم، حتی دوست داشتم برای یاد گرفتن پیانو معلم نداشته باشم، کیبورد رو وصل کنم به کامپیوتر، از تکنولوژی استفاده بکنم. ولی الان توی ورزش فقط بحث حرکت و موو و چی بزنم نیست. میدونی اصلا اولا که تو ورزش داشتن آدم پایه خیلی مهمه. میدونی یکی که بتونه تو رو به تو انگیزه بده، تو رو بکشه بیرون، یکی که تو رو بشناسه و یکی با مود تو هم آشنا بشه. و اتفاقا منی که سعی کردم خودم شخصا با استفاده از تکنولوژی سعی بکنم آدما رو تا حدی کم بکنم، نه به خاطر اینکه آدم بده، به خاطر اینکه هزینه تو کمتر میکنی، تایمت دست خودت میاد، اون وقتی با یکی نباید هماهنگ بکنی همه چی رو، یه مقدار کنترلت بالاتره. ولی توی زمینه ورزش الان خودم شخصا من دیدم که منم که خودم خیلی عاشق ورزش کردنم ولی به مراتب هی دارم فیل میکنم برای مرتب ادامه دادن، منظم ادامه دادن و انگیزه‌مو بالا نگه داشتن. و مطمئنم که ایده خیلی خوبیه ولی 100% که احتمالاً اکزیکیوشنش و اجراش خیلی سخت خواهد بود، به خاطر اینکه بعدهای مختلفی هم داره. خیلی دوست دارم ببینم از چه انگلی میخوایم بهش اتک کنیم. خب ببین
با این پروژه رو ساختیم. ما 3 هفته ران کردیم این پروژه رو. تو 3 هفته 4000 نفر توش ثبت نام کردن. بعد دیدیم نمیتونیم هندلش کنیم. خب اصلا دیدیم زیر ساختمون واسهش آماده نیست. راستش یه سری مشکلاتی هم پیش اومد این وسط که من پروژه رو نزدیک 1 ماه و نیم پاس کردم. ما ورژن اولمون وب اپلیکیشن بود. الان هفته دیگه اصلا گفتیم وایسیم تا اپلیکیشنمون هم حاضر شه. از هفته دیگه با تمام قدرت با اپلیکیشنمون میایم بیرون. و من از روز اولی که داشتم این پروژه رو واسش رویه پردازی میکردم، این پروژه رو اصلا برای ایران ندیدم. دوست داشتم این پروژه بین‌المللی باشه. دوست داشتم از توانمندیام در ایران استفاده کنم، اینو تو ایران رانش بکنیم که این یه پروژه ایرانی باشه که تو همه جای دنیا ازش بخوان استفاده بکنن. عشق و آرزو و آرمانم همین اینه که دارم الان باهات مطرحش میکنم. و موضوع اینه که این پروژه نه نمونه خارجی داره و مطمئنا تو خیلی از کشورها، این هر جای کره زمین بگین بهش نیاز هست. این پروژه‌ای که ران شده هر جا که بگی این بهش احتیاج هست و شاید بعضی از کشورها خیلی قدرش هم بیشتر بدونن چون شرایط واسش مهیاتر هستش. و چی شد که اومدم با تو آشنا شدم و بگو فکر ببین الان من تو داریم با هم صحبت میکنیم، 2 دقیقه با هم صحبت کردیم، منتج شد به یک پادکست و یک رابطه بسیار قشنگ. این خیلی جذابه. من تو رو که داشتم نگاه میکردم گفتم دم سهیل گرم، چه کرد. من امیدوار شدم پس منم میتونم یه همچین کاری انجام بدم. باهات تماس گرفتم که اصلا ازت کمک بگیرم واسه، چون این مسئله که تو رفتی و الان کسایی که دارن این حرفو گوش صحبت گفتگوی من و تو رو گوش میدن بدونن که ما 2 دقیقه با هم صحبت کردیم رسید به این پادکست. غیر از اینه؟ غیر از این نیست. آشناییمون به این صورت 2 دقیقه طول کشید. قدرت ایده هم هست دیگه. میدونی قدرت ذهن و قدرت ایده واقعا آدم‌ها رو به هم وصل میکنه. اولش یکم راجع به این موضوع با هم صحبت کردیم و واقعا هم زیباست. یعنی واقعا هم اونقدرم واقعا زیباست. از تو حرکت من برکته. واقعا این جمله رو من دوست دارم. یعنی تو بخوای جور میشه، کانکشن‌ها جور میشه، پول جور میشه. ببین من امیر حسین، من از من بخوای بپرسی، ببین من همون اولی که بهت گفتم من اصلا نه درس خون بودم، اصلا راستش رو بخوای یه 2-3 درجه خنگمنگ هم میزنم اصلا. بعد تنها اتفاقی که افتاد که مثلا من یه چشم بالم باز شد این بود که من هر از گاهی هر موقع یک چیزی رو خواستم شد. میدونی، یعنی مثلا بهش فکر میکردم، یعنی ایده که تو ذهن من که شکل میگیره توی بازه زمانی میشد. میدونی، یعنی اینجوری که من اگر یه روزی شرکت خودم رو داشتم چقدر باحال میشد. من اگر یه روزی یه جا کار میکردم چقدر باحال میشد. من اگه یه جایی یه روزی مثلا دیزاینر بودم چقدر باحال میشد. من اگه یه روزی شرکت خودم رو داشتم چقدر باحال میشد. من اگر دوست داشتم با این آدم نشست و برخاست کنم چقدر باحال میشد. اگه میخواستم اونجا باشم چقدر باحال میشد. اگر کانادا بودم و من هی به این چیزا فکر میکردم، هی میشد. میدونی، کاملا به یه شکلی که خیلی عجیبن و غریبن. و بعد من یواش یواش نسبت به افکارم مثلا شروع کردم یکم اینجوری که حواست باشه به هر چی فکر میکنی یه جوری منیفست میشه، یه جوری آخر خودشو نشون میده. و شروع کردم مثلا یکم سعی کردم صحیح‌تر فکر کنم، درست‌تر فکر کنم. اصلا از افکار ترسیدم. به خاطر من اصلا خیلی راحت بهت بگم، من بهت گفتم تو وقتی با من تماس گرفتی من گفتم من انقدر خوشحال شدم امیرحسین فرزانه با من تماس گرفته میخواد با من صحبت کنه. اینجوری بود که دیدی ایده ریالایز شد. تو می‌خواستی با یه روزی با امیرحسین فرزانه صحبت بکنی یا now it's happening. حواست باشه به چی داری فکر می‌کنی. افتخار منه. من خوش شانسی آوردم. همش یه جرقه است، همش یه جرقه. من که خیلی خوشحالم و افتخار میکنم به دوستیمون، به این که چطوری آدما این گفتگوی ما رو میتونن اینجوری در نظر بگیرن که چطوری در عرض 2 دقیقه میشه رابطه فوق العاده شکل داد به یک پادکست خیلی با ارزش. من که خیلی خوشحالم و این ایدم هم که الان شده وی و دیگه الان به محصول تبدیل شده، لانچ شد و الان داره خیلی با تو ابعاد بزرگتری لانچ میشه. یک سری فیچرهای فوق العاده واسش طراحی شده که به مرور اینا دونه دونه میاد بیرون. بالا پایین زیاد داشته، خیلی اذیت شدم تو این مسیر تا رسیده به اینجا. ولی از خودتو
دوستایی که اینجا دارن گفتگوی ما رو میشنون و بچهای حرفه‌ای که مخاطبشون تو هستی، میخوام از همه کمک بگیرم تا یه دونه ایده‌ای که قبلا پیاده سازی نشده بوده رو با هم دیگه پیاده سازی کنیم. ایده تو پیچشو داری؟ یعنی یه پیچی که در عرض مثلا 2-3 دقیقه بتونی بگی که قشنگ چی کار میکنه، برای کیه و چه جوری اون مشکل رو میخواد حل بکنه؟ آره همیشه من هر وقت که داشتم واسه کسی هر چیزی رو توضیح میدادم، همیشه دوست داشتم بدونم اون طرف کیه، یه ورژن اختصاصی برای اون این کار رو انجام بدم. ببین باورش، من هر جا که میرم صحبتم میکنم قبلش فکر نمیکنم قراره چی بگم. میدونی تجربهش از کجا اومد؟ بذار اینو بگم برای بقیه هم میتونه جالب باشه. آقا ما سال 89 یه باشگاه زدیم به اسم اکسیژن رویال. خیلی از خودمون سایزش بزرگتر بود، یعنی بدون اینکه پول داشته باشیم یکی اومد که آقا بیا اینجا رو بگیر باشگاه کن. یه مجموعه لوکسی بودش، سپردن دست ما که بخوایم اونجا راه اندازی بکنیم. اصلا هزینه ها و ادبیاتش خیلی جلوتر از سایز خود ما بود. خب بعد اون موقع شهریه‌اش بودش 4 میلیون تومان سال 89. اون موقع پراید بود مثلا 2.5 میلیون تومان. خب اون موقع ها که ما اونو شروع کردیم 4 میلیون تومان راه اندازیش کردیم، شهریش گذاشتیم 4 میلیون تومان، مثلا سالانه 4 میلیون تومان بود. گرونترین باشگاه تهران مثلا در میومد سالی 500,000 تومان. یهو اینجوری شد. و برای خودمون سهیل یه لیست 200 نفره 100 خورده نفره درست کرده بودیم. میگفتیم خب اینا که 100% میان این پولو به ما میدن. ما وقتی داشتیم این باشگاه رو راه مینداختیم قشنگ یادمه با دوستان میشستیم گفتیم آقا الان اینا که هجوم میارن ثبت نام میکنیم 4 میلیون رو به ما میدن، ما چطوری این پوله رو خرج بکنیم، چی بخریم باهاش؟ خب از اون 200 نفر میدونید چند نفر ثبت نام کردن؟ اونی که مطمئن بودیم صفر، حتی 1 نفر. سهیل جوری زیر بار فشار قرار گرفتیم که باورت نمیشه. حالا من تو چه وضعیتی قرار گرفتم؟ آدم میومد من براش تور میذاشتم که بیان اکسیژن رویال رو ببینن. از یه جای به بعد یاد گرفتم این آدمی که میاد 4-5 دقیقه حوصله داره من واسش یه چیزی رو تعریف کنم. خب در حالی که اگه میخواستم همه چیز اکسیژن رو واسش، اون اکسیژن رویال رو واسش تور بذارم، مثلا احتیاج به 20 دقیقه زمان داشتم. یاد گرفتم واسه آدما توی یه مسیری که با هم مثلا چند قدم میریم جلو تا بخوام واسش این تور رو بذارم، چی رو براش تعریف کنم که این آدم تحت تاثیرش قرار بگیره تا بیاد ثبت نام بکنه، چون نمیکرد دیگه هیچی واسمون نمیموند. خب از اون جا رومی اثر گذاشته شد که از بعدها هم که رفتم پیش بینی نمی‌کردم، میدونستم کل ماجرا چیه ولی برای اون آدم تعریف می‌کردم. بعدها هم که مثلا میرفتم جاهای مختلف، حتی میرفتم دانشگاه و اینا، اصلا نمیدونستم چی میخوام بگم، کلیاتشو میدونستم ولی میرفتم بافت جمعیت رو میدیدم. خب برای یه چیزی که اونا دوست داشته باشن رو سعی می‌کردم براشون بگم. الان اگه بخوام پیچ کنم همین اتفاق میفته، یه کلیات داره ولی واسه جان الان من حالا چون یکم صدامونم دیلی داره، من بعضی موقع میپرم تو وسط حرفت که یه هینت بدم که من دارم این چیزی شروع میکنم، ولی تو توی دنیای واقعی اولین درس استارتاپو خیلی دیدی، چون یکی از اولین درسی که ما تو استارتاپا داریم و اینا، وقتی ایده‌تو برای کی تعریف میکنی اگر همه بهت گفتن که ما پایه‌ایم، این اصلا ملاک نیست. تنها چیزی که ملاکه اون کسی که به تو پول داده و سرویس تو رو خریده. یعنی اینی که همون لیسته که تو نوشتی که گفتی ما حدس می‌زدیم اینا میان، دقیقاً این نکته رو ما تو دنیای استارتاپ هم داریم. چون معمولا تو وقتی با دوستات صحبت میکنی و دوستات نظر میخوایی، اولا که خیلی احتمالاً استریت فوروارد و فرانک نخواهن بود که اون ایده رو بخوان ازت اتکش بکنن. دوم چون دوستت دارن همیشه تعریف هم میکنن، و 3 تا زمانی که خودشون پای خریدم نیان خودشون هم اصلا معلوم نیست تکلیفشون چیه. میدونی پس یکی از اولین قوانین مثلا استارتاپ اینه که واقعا مشتری پیدا کن پول داده بابت ایده‌ت بهت، نه که گفتم خیلی پایم. آره اینو موافقم باهاش. فقط من همیشه دقیقا تو این آدمایی که اطرافم هستن همیشه داشتن بهم میگفتن که خیلی ها دوست داشتن بیان تو این پروژه مشارکت بکنن. دلیلش هم این بوده که صدامو داری؟ آره
دلیلش هم این بوده که خب مثلا سالها دیدن که من کارامو با چه سبک و سیاقی انجام میدم، میگفتن احتمالاً این کارشو داره حداقل با کیفیت انجام میده، مثلا رو حساب کارهایی که پیش از اینم انجام داده بودم. ولی برای خودم از روز اول برنامه‌مو گذاشتم که فاندریز نکنم تا یه جایشو دلم میخواسته خودم به خودم ثابت کنم که میتونم پیش ببرم، از اونجا به بعدش وارد این فضا بشم. به خاطر همین کار به پیچ کردن نرسیده خیلی زیاد. نشستم برای آدما با دل و جون تعریف کردم که میخوام چی کار بکنم، ولی چون برای خودم این قول و قرار رو گذاشته بودم، مثلا یه قراره که تا 10 تا استیج رو با توی وی وی تی بکنم، میخواستم رو استیج یکش فاند ریز نکنم، برای خودم گذاشته بودم دورم رد بکنم، سرم کاراشو انجام بدم، بعد بشینم در مورد این صحبت بکنم که حالا چطوری این اتفاق بیفته. عالی. خب حالا میدونم که میخوای کاستومایزش بکنی و اینا، ولی اول از همه چه مشکلی رو دارین حل میکنین؟ میدونی اولین مشکل اینه که اصلا فیتنس اینداستری بسیار اینداستری بزرگیه تو دنیا. خب و این چیزی که مربی و شاگرد کور ولیو ما اینه، ما خیلی چیز دیگه داریم به این اضافه میکنیم، ولی استارت کار از آشنا کردن مربی و شاگرد با هم دیگه است. اصلا این دوتا گروه رو به هم وصل بکنی در یک پلتفرم جذابه، چون کامیونیتی ورزش کامیونیتی جذابیه، این کور کار ماست، ولی خیلی چیزای دیگه بهش اضافه میشه. ولی فعلا ما بیایم در مورد همین صحبت بکنیم، چون اگه این دوتا رو به هم وصل بکنی اتفاقات زیادی میفته، رشد میکنه بیزنس اون مربی و یک کاستومر خوشحال داری و اینا تو هر جایی که باشن اونجا هم رونق پیدا میکنه. آره نه عالیه، یه مچ میکینگ خیلی جالبیه، خیلی هم یکم عجیب غریبه که شاید همچین چیزی نباشه. آره واقعا یعنی نیستش. ببین هست، میدونی چطوریه، مثلا اومدن یه پلتفرمایی هست که اصلا موفق نبودن خودشون احتمالاً. نه میدونی مثلا چی کار کردن، اومدن مثلا گفت این کارو کردن که پورسانت بگیرن. خب مثلا میگم ما یه سری مربی داریم، اینا رو معرفی میکنیم، تو میری یکشون رو انتخاب میکنی که یه کامیشنی اونجا بگیرن. مال ما همه چیش فریه و اصلا داستانش خیلی بزرگتر از این حرف هست. خب پس مال شما به قول معروف یعنی پلتفرم اگناستیکین، یعنی خیلی هم اول از همه این که براتون مهم نیست که مال کدوم پلتفرم یا مال کدوم جیم باشن، یعنی یه جایی که کاملا همه آدمایی که این اوکی. بعد بیزنس مدلش چجوری دیدینش از الان؟ یعنی اون اینستراکتوره داره پی میکنه ممبرشیپ باشه، اون یوزره داره پول میکنه پارتی از اون قضیه باشه، به اینجاش هم فکر کردین؟ هیچ کدوم اینا قرار نیست پولی پرداخت بکنه. و یه چیز دیگه بهت بگم، اصولا وقتی که هر کس وارد همیشه وقتی یه تازه وارد هر اکوسیستمی میشه، بقیه براش گارد میگیرن. خب مثلا شاید بقیه اپلیکیشن ها بگن اوه این وی وی اومد دشمن ما شد، یا مثلا باشگاه ها بگن اوه این وی وی اومدش واسه ما مشکل درست کنه. کاری که ما کردیم میدونی چیه؟ مثلا تو میری مربی ها رو میبینی، از یه مربی خوشت میاد، از اونجا به بعدش دیگه ما اینطوری کردیم، اومده لینک و لوگوی جایی که ورزش میکنه و توش این شغل رو داره رو گذاشته. مثلا گفته آقا من مربی مثلا یه مربی گذاشتیم هامان بختخوش، تو از این خوشت اومده. خب هامان بختخوش گذاشته که اونجا من در اکسیژن فعالم، یه لینک بزنی اصلا دیگه از وی وی خارج میشه میره تو اکسیژن. گفته من در اپلیکیشن مثلا دمبل فعالم، یعنی تو رو اون لینک بزنی، رو لوگوی دمبل بزنی که تو پروفایلش گذاشته، اصلا میره اونجا، اصلا دیگه از پروژه ما خارج میشه. ما چی کار میکنیم؟ ما فقط شرایط رو داریم مهیا میکنیم تو آگاهانه بدونی با کی قراره ورزش بکنی. یه چیزی رو خود من طراحی کردم، اینو هیچ جا نبودش. من اومدم مهارت‌هایی که یک مربی داره رو لیست کردم، 15 تا. بعد به مربی‌ها این امکان دادم که سلف اسسمنت داشته باشن، بگن تو کدوم اینا بهترن، و از اون طرف مخاطبا هم اجازه دادم که بیان اونا رو ایندورس کنن. به خاطر همین تو قشنگ میتونی بری، اگه مربی هر جور مربی که دوست داشته باشی میتونی بری اونجا. این اصلا قبل از این وجود نداشته و اونو اومدیم توش طراحی کردیم و گذاشتیم و واسه اینکه آدما درست‌تر به چیزی که میخوان برسن، آگاهانه تر برسن. پس گام
گام اولتون پس اصلا درست کردن یک پروفایل یا یک صفحه یا یک پیجی، یک وبسایت شخصی که لزوما دیسکانکتد هم نیست. بله. حالا آخرش میرسیم که اصلا این کار رو باید با ترایب بکنی، یعنی این راهی که تو بخوای بری من میخوام زودتر از یه روش دیگه بهش برسم. ولی اولین ایده اینه که ما یه پروفایل برای اینستراکتورها نداریم. این در حالا مسلما وقتی اون شخص بخواد یعنی مغازه‌شو نداره، اون فیتنس سنتر خودشو نداره، حالا بعدن شاید بخواد پیمنتشو بخواد بذاره توش، شاید بخواد کورساشو بذاره توش، شاید بخواد کلاساشو بذاره توش، شاید بخواد خیلی چیزای دیگه رو بذاره توش. پس این قدم اوله. اوکی خب I really like that idea especially تو مثلا تو ایران یه مقدارم بحث تعارف معارف هست. اگه حال کردی میری، اگه حال نکردی نمیری دیگه. ما یه فضایی درست کردیم که مربی‌ها بتونن به صورت حرفه‌ای خودشونو معرفی بکنن، بگن چه مدارکی دارن، چه تجربیاتی دارن، چه اسکیلزی دارن، مدارک دانشگاهیشون چی دارن یا ندارن، اچیومنتشون چیه. اصلا همه اینا رو شرایطش رو گذاشتیم. ببین همه این کارا میتونن تو لینکدین هم انجام بدن ولی ما یه جوری اینو ساختیم که مربیه که میره اونجا همه حرفا آشناس براش، همه چیش خیلی ایزی، میتونه خیلی راحت به زبون خودش، چون من تو اون فضا زندگی کردم و بزرگ شدم. خب یه جوری که راحت انگار اونجا رو خونه خودش میدونه بره پروفایلشو بسازه. دقیقاً. آره دیگه وبسایت های شخصیشونو در یک انجمن که میونه همه هست، یعنی انگار تو یه مغازه خریدی برای خودت توی یه مال. سوالی که تو ذهنم میاد بگو. سوالی که اولش تو ذهنم میاد اینطوریه که این ایده الان صحبت کردنش خیلی قشنگه. اولین سوالی که تو ذهن من میاد اینطوریه که این مچ میکینگ اگه انجام بشه این آیا ارزش این کامیونیتی از بین میره؟ یعنی من اگر رفتم توی یک اپلیکیشنی که نزدیک 100 نفر 1000 نفر مربی ورزشی دارم میبینم که حالا با استفاده از حالا آی پی و نمیدونم لوکیشن و اینا بتونه آدمای دور و بر منو به من نشون بده، وقتی من اون آدمو پیدا کردم آیا ارزش این کامیونیتی کم میشه؟ یعنی شما یه وقت خیلی زیادی میذارین یه نتورکی از آدما میسازین ولی در عرض 20 دقیقه ممکنه این نتورک افکت از بین بره به خاطر اینکه من مچ میک. ببین این مشکل تو سایت دیتینگ هم هست. میدونی تو آیا فقط تو دیتینگ سرعتش بالاتره، آیا این انرژی و زمانی که میذارین این نتورک رو میسازین عمرش چقدره برای اون یوزره؟ یعنی یوزر از موقعی که مچ شد دیگه کارش تمومه با اپ شما، حالا درسته که امکانات بیشتری میگیره ولی دیگه از اون نتورک استفاده قراره بشه یا نه؟ آیا من قراره باز بتونم همچنان آدمای دیگه رو براوز بکنم؟ ببین اولا یه نکته‌ای هستش که حواست باشه با دی ان ای این بیزنس. اصولا تو وقتی در مورد فضای ورزش و ورزشکارا صحبت میکنی چیا واسه جذابه؟ خب یکی علمشون نسبت به قضیه، یکی اخلاق مسلماً، ولی بحث علمی بودن و اخلاق خیلی مهمه. ببین هر کس واسه خودش یه چیزی جذابیت داره، ولی ما اومدیم مثل گیم درست کردیم. میدونی همین که تو بگردی دنبال مربی تا چند ماه این جامعه رو این انگیزه توی یوزرها هست که برن بگردن. میدونی چرا؟ ما یه امکانی درست کردیم تو هر جا آنلاین چی تمام مربیای اطرافتو میبینی. بعد این جذابه، سر کارت نشستی، مثلا تو خونه نشستی، مثلا وسط باشگاه انقلابی هوس میکنی اینو آنلاین چی ببینی کیا اینجا. این تا ماها این جذابیت رو درست میکنه، ولی کاملا درست و حرفه‌ای میگی این تموم میشه. به خاطر همین ما سیستمی رو توش گذاشتیم از چند وقت دیگه با توجه به فیدبکی که از آدما میگیریم این وضعیت رو درست بکنیم که همه بتونن پیجشون رو بروز بکنن و بزرگتر بکنن و بتونن توش مطالب علمی بذارن، مطالبی که دوست دارن بذارن، یعنی شروع کنن مطلب گذاشتن بیشتر از این که فقط بخواد اینجا مچ میکینگ اتفاق بیفته. حالا مچ میکینگ رو چون شبکه اجتماعی برای ورزشکار. آره که باید با ترایب بسازی. چون با ترایب گفتی بسازیم یه چیز جالب بگم. من اصلا همین الان در حضور تمام کسایی که اینو دارن گوش میدن این گفتگو ما رو قول و قرار همکاری ویوی و ترایب رو باهات میذارم. حالا اینجا یه دست اینجوری هم باهات دارم پای این گفتگو میدم دقیقا اینجا بذاریم داریم ما هم دست میدیم و من اینجوری دارم میبینمش.
نه عالیه، این خیلی ایده قشنگیه. خب این که سوشال نتورک بودنش خب جذابه و الان هم این اتفاقا همونطوری که بهت گفتم، یعنی شاید خیلی نچرال داره الان تو اینستاگرام این اتفاق میفته، ولی دوست داری بری توی یه محیط حرفه‌ای‌تر که تخصصی تر داره رو اون موضوع کار میکنه. بله. خب بعدش خب این تا اینجای قضیه رو من متوجه شدم، یعنی دارم یه مقداری میگم، دارم از دید ان یوزرم هم باهات صحبت میکنم که تا اینجاشو فهمیدیم. آیا سوال اینجاست که تو قراره با یه نفر آشنا بشی؟ یعنی من قراره، چون ماهیت مربی پیدا کردن احتمالاً اینه که تو یه مربی پیدا بکنی تا یه مدت زیادی باش باشی دیگه. آیا من توی باشگاه هستم مثلا ممکنه امروز بخوام با یه استاد امروز با یه نفر باشم، فردا با یه نفر دیگه، پس با یه نفر دیگه؟ آیا همچین چیزی اصلا منطقیه توی دنیای ورزشی؟ ببین تو ممکنه که خیلی اتفاقا میتونه بیفته. ببین ما کور بیزنسمون همین چیزی بود که برات تعریف کردم، خب ولی یه عالمه فیچر دیگه هست که قراره بعداً بهش اضافه شه. ما همه اینا رو برنامه‌ریزیاشو کردیم، ساختیمش، داریم کاراشو انجام میدیم، دونه دونه اینا میاد بیرون که همه ساپورت میکنه این کورو و قراره که اینا همش در کنار هم یک انوایرمنت جذاب و بسازه. به خاطر همین ما فعلا میتونیم در مورد کورش صحبت بکنیم که این کوره تا چند ماه بسیار بسیار هم کار میکنه، آدما رو با خوشحالی به هم وصل میکنه تو فضای ورزش. میتونی بری مثلا به هر رشته ورزشی که علاقه‌مندی میتونی سرچش بکنی، تمام مربیای فعال اونو بری ببینی، بری بررسیاتو انجام بدی. کلا بسیار بسیار فضای دوست داشتنی و جذابیه، ولی راههای توسعه‌اش خیلی خیلی متنوع است، دونه دونه بهشون اضافه میشه. خب همینو میخوام بگم امیر حسین. یه چیزی که میخوام، یعنی فکر کنم مثلا اگه بخوایم یه چیزی رو با هم بررسی بکنیم، من کاملا انرژی تو میفهمم که میگی کلی فیچر دیگه، ولی برای شروع چند تاشو بهت میگم بذار الان میخوام یه چیزی بگم. برای سرمایه گذار پیدا کردن، برای اینکه ایده اصلا بگیره، جمله این که همه چی داره جمله خطرناکی میتونه خیلی سریع بشه، چون یه مقداری دیفوکس میکنه، معلومه رو چی آدم فوکسه. به نظر من یکی از سوالایی که درسته آدم وقتی داره روی ایده فکر میکنه اینه که به جای اینکه بگیم این یه شبکه اجتماعی، این یه جاییه برای من، این چی نیست؟ بیا اینا رو بیا جواب بدیم، این چیا نیست. خب ببین نمیدونم که الان درسته بخوام خیلی وارد جزئیات بشم که بگم داره چه اتفاقاتی میفته. میتونم بهت بگم به من اطمینان کن و اینا رو توی خیلی نخوام بازش بکنم، ولی خیلی روش فکر شده. خیلی این فکر شدنه حاصل سالها تلاش و حضور توی این فضاست و همین که این پروژه خیلی طولانی در موردش فکر کرده شده، مشورت گرفته شده، نظر گرفته شده و انگار همینطور صیقل داده شده و تراش خورده شده. اینایی که من برات تعریف کردم به عنوان کور ولیومون، اینا کاملا هدفمنده واسه اینکه یک استیج برای رسیدن به اتفاقات بزرگتر. تو چه مرحله ای اپتون رو ریلیز کردین؟ وبسایت دارین؟ چیزی الان اصلا هست؟ آره میگم ما تو 3 هفته 4000 تا یوزر گرفتیم. پس الان کاملا پابلیکین، یعنی میشه اپتون رو پیدا کرد، دانلود کرد. دقیقاً ما چون دیدیم که خیلی داره ازش استقبال میشه، یه مدت استاپ کردیم، کار دیگه کار تبلیغاتی انجام ندادیم، چون اپلیکیشنمون حاضر شد. اپلیکیشنمون امروز جمعه است که ما داریم صحبت میکنیم، برنامه‌مون اینه که هفته بعد ریلیزش بکنیم و دیگه همه کارا رو اون اپلیکیشن معرفی بکنیم و ادامه پیدا کنه بره جلو. عالی. دارم سعی میکنم وبسایتتون رو بیارم که بریم توش بریم یه نگاهش هم بکنیم مثلا اونجا. چی میتونم سرچ کنم؟ دنبال اینم که برم تو پروفایل البته نگاه کنم. d-vv.com لینکش کردی دیگه. چی؟ d-vv.com the-vv.com. وی رو چجوری می‌نویسین؟ 2 وی. وی. خب بذار اسکرینمو شیر کنم، پیداش کردم. اینه درسته؟ بله. می‌بینی الان اسکرین منو؟ بله. آره. بذار رو نقشه. الان حساب پوزیشن تو نمیتونه نشون بده. کاش که من میدونستم من شیر بکنم.
بیا من خودم جیولوکیشنمو دی اکتیو کردم، یعنی خودش اتوماتیک رو تهران منو دراپ کرد. خب پس الان یه نقشه هست که اینا پروفایل آدمای ورزشکاره، درسته؟ آره. ببین مثلا یه نفر رو میخوام، مثلا چون خودم روش تسلط دارم، مثلا تو هامان بختخوش رو سرچ کن. البته چون ثبت نام نکردی الان به چیزی نشون نمیده. بذاره بری تو پروفایل. نه درست بود. نمیذاره برم. خب چی سرچ بکنم پس؟ بزن هامان. حالا انگلیسی فارسی فرقی نداره. تو کام اسممو دارم اوکی. آره هامان. چرا انقدر لگی ها؟ هامان با هی جیمیه یا با؟ آره درسته هامان. هامان بختخوش درسته؟ آره حالا الان جاشو نشون داد، تو شعبه صبحانه ماست. بزنم دیدن پروفایل. آره. خب متاسفانه من اگه بزنم شماره ولی احتمالاً به فقط شماره ایران هم اسمس میدین که من نمیتونم بگیرمش، درسته؟ آره بیا الان اینو بذاریم یک جلسه دیگه رو اپلیکیشن نداری؟ من آره اسکرین من میتونم شیر کنم. ما داشته باشی بکنم دکمه شیر اسکرین. دارم. خب من الان خب ببین الان این صفحه من خونم چه قیتری است، من لوکیشنم اینجاست و اینجا اگه نگاه کنی چون اینجا یکی از شعب ماست، اینا رو همه رو دور و برم نشون میده. خب این همون هامان بختخوش که من داشتم در موردش صحبت میکردم. ببین چه اتفاق جالبی میفته. همه ورزش‌ها هم پس دارین کاور میکنه. آره به زودی بیشتر هم میشه. من یه حالت نریت هم میکنم چون یه سری از بچه‌ها هم که خیلی هاشون پادکست رو گوش میکنن آدیو ورژنش رو خیلی گوش میکنن. خب ما الان توی سایت وی کاری که امیرحسین کرده اینه که یه نقشه آورده و یه فیلتری هم ما داریم که تمام ورزش‌ها رو داره و تمام مربی‌ها رو نقشه نشون میده که هر کی کجان و تمام مربی‌ها یه پروفایل دارن. شما اول با وبسایت شروع کردین دیگه، درسته؟ آره با وبسایت شروع کردیم و از چند روز دیگه اپلیکیشن همین الان هم که دارم با صحبت کنم بچه‌ها دارن رو زیر ساختمون کار میکنن و احتمالاً توی این ساعت چون نصف شبه دارن این کارا انجام میدن. اگر یه مشکلی برخوردیم شما ببخشید. ببین حالا ما وارد پروفایل یه ورزشکار شدیم. خب اینجا اومده اینستاگرامش، واتساپش، تلگرامش و اینا همه هستش. این اومده خودش در مورد خودش صحبت کرده. اینجا مدارکیه که داره، خب مدارکی که کسب کرده، این دستاورداشه که اومده مثلا قهرمان چه مسابقاتی شده، چی کار کرده، تو چه مسابقاتی شرکت کرده، میاد نظرات آدما رو زیرش نوشته، قیمتایی که میگیره رو اینجا نوشته. یه چیزی که خیلی جذابه، من خودم خیلی دوستش دارم، اینو کامل خودم طراحی کردم، اینی که اومدن ما فرصت دادیم مربی‌ها بتونن بیان خودشون رو پرزنت بکنن. ببین این اومده گفته من دانش آکادمیک دارم، تجربه بالای مربیگری دارم، مهارت در آماده سازی دارم و فضاش چطوریه. اینجوریه تو وقتی میری پروفایل یکی رو نگاه میکنی بقیه میتونن بیان ایندورسش بکنن. میبینی اینطور من میام تایید بکنم که این واقعا این مهارت ها رو داره. و وقتی میری نگاه میکنی خب این آدمه گفته من دانش آکادمیک دارم، من از کجا بدونم داره یا نداره؟ میبینی این آدما ایندورسش کردن. این چیزیه که ما استفاده کردیم واسه که تراست رو اینجا جاری بکنیم. مسئله بعدی اینه که این گفته من در حال مربیگری در
باشگاه اکسیژنم، در مثلا اپلیکیشن فلان هستم، در فدراسیون فلان هستم. این برای چیه؟ این واسه اینکه من دوست همم. یعنی اگه تو این مربی به نظرت مربی جذابی اومد، اگه بیای روی این کلیک بکنی، این اصلا از وی میره بیرون، میره تو این اپلیکیشنه. اصلا من دیگه کاری ندارم که چه اتفاقی داره میفته. من فقط خواستم آدما رو به درستی معرفی بکنم. و یه فضای چت داخلی هم داریم به این صورت. یعنی میتونی بیای اینجا با آدما چت هم بکنی، غیر از اینکه امکانات این هستش که همونطور که دیدی مثلا از واتساپ و تلگرام، اینو باید با ترایب بسازید داداش. ما دقیقاً همین داریم میسازیم که شما بتونید ایده های مختلف رو روی یه کامیتی پلتفرم بیاری بالا. خب یه چی از این بهتر، ما قراره همکاریمون رو همین الان با هم گذاشتیم. خب و این چیزایی که داریم و کلی چیز دیگه هم هستش که میتونم در موردش برات صحبت بکنم، ولی فضای کلیش اینه که ببین مثلا وقتی تو میخوای بری پروفایل بسازی، خب اینجا یک فضایی که اصلا طراحی شده واسه حال خوب یک مربی که چطوری بتونه به بهترین نحو خودش رو پرزنت کنه. و خیلی جالبه اینا. ببین چطوری ساختیم، آدما میتونن خودشون رو تو یه خروجی اینجا واسهشون طراحی کردیم که بتونن برن الان تو اینستاگرام پروفایلشون رو شیر بکنن و شعارش اینه که با من حرفه‌ای آشنا شد. نایس. آره گرفتم ایده رو قشنگ. میگم یه سوشال نتورکی که فعلا ولی انتظار دارین که بین، حالا مطمئنا جوابت هر دوه، ولی الان در حال حاضر من میتونم اینو بفهمم که برای کسی که مربی من میتونم بفهمم برای کسی مربی خیلی جذابه، برای اند یوزر، برای یه نفر معمولی چه جذابیتی داره اینکه یک نفر رو بره پیدا کنه و بعد از اینکه باهاش آشنا شد تمام میشه میره، یا نه تو یه چیزی رو میبینی مثلا چقدر فریکوئنتلی قراره یوزر از این استفاده کنن؟ ببین داشتم همینو واسط میگفتم، ما تمهیداتی گذاشتیم که آدما بیان در آینده از این بیشتر استفاده بکنن که فیچرهای بعدی مونه که میتونم بشینم واسط کامل باز بکنم، ولی توی بازه 3 ماهه طراحی کردیم. توی 3 ماه همین این گشتنه بسیار جذابه برای مخاطب، همینی که داری میبینی، کاش بقیه هم میدیدنش. این که بیای اینجا بگردی مربی‌ها رو سرچ بکنی، ببینی تو لوکیشن‌های مختلف با کیا میتونی ارتباط برقرار بکنی، اصلا تو دور و بر خونت کیا ورزش کردن، دور و بر محل کار کیا ورزش کردن، اصلا توی دونه کافی شاپ نشستی خوشت بیاد ببینی دور و برت کیا هستن. ببینم این به اندازه کافی. این پروفایل مگه فقط پروفایل مربیان نیستن؟ یعنی من برای چی باید بتونم مثلا من فقط، یعنی من تو که این قسمتی که میگی که برات شاید جذاب بشه کی دور و برته، بیشتر برای من اند یوزر جذابه که چه مربیایی دور و برمه، منظورت اینه؟ بله دقیقاً. میبینی این فضا رو؟ عالیه، خیلی کار جالبیه. چجوری اطلاعات و پروفایل آدرس ها رو گرفتی؟ یعنی دستی میان وارد میکنن که ما کجاییم؟ نه ببین مثلا من الان میرم برای خودم پروفایل میخوام درست بکنم، وقتی اطلاعات مکانی رو بخوام وارد بکنم، آدرس جدید رو که بخوام بزنم، اینجا خودش تشخیص خودکار میده که تو کجا هستی و میگه که تو توی این منطقه ازت میپرسه و توی لوکیشن تو مشخص کن. اینا درست. عالی. الان تو چه مرحله هستین؟ پس الان لانچ کردین، یوزرها دارن رجیستر میکنن؟ لانچ کردیم آره، خیلی زیاد، اصلا اینطور عجیب غریبی ازش استقبال شده و ما الان گذاشتیم که دیگه برن رو اپلیکیشنمون رو معرفی کنیم. عالی. ببین خب پس من رو تو حتما باید یه سشن دیگه ستاپ بکنیم که یه مقدار راجبش ایده دیتیل تر و اینا با هم بریم صحبت بکنیم توش. الان تو چه مرحله ایه؟ یعنی چون میدونم که یه مقداری هم الان طرف تو هم دیره، نمیخوام خیلی نگرت دارم، من که دارم کسی هستی که برنامه خوابیدن تو اینا رو نباید خراب کرد خیلی، ولی فرصت ببینم که الان تو چه استیجی هستین. یعنی الان نه قربونت برم، منم همینطور. فقط میخوام الان بیشتر به این برسیم که الان تو چه مرحله ای هست و الان added value این چیه. یعنی من الان اگر برم تو وی و فکر کن آدمی هم پیدا کردم، الان تو این مرحله من کار بیشتر از اینم میتونم بکنم، یعنی میتونم با اون چت بکنم، اینو میفهمم، ولی چه کارهای دیگه الان میشه کرد و ما اصلا دقیقاً و دنبال چه آدمایی هم میگردی که تو کمک کنم؟
تو این استیج من فعلا دوست دارم آدما بیان با این فضا دوست شن، بیان ازش استفاده کنن، بیان بگردن توش، برن پروفایل رو نگاه کنن. تا پیش از این همه میرفتن توی باشگاه میگفتن آقا مربی کیه؟ میگفتن مثلا امیرحسین مربی ماست، یا میگفتن امیرحسین و سهیل مربی ما، و من بعد یکیشون رو انتخاب میکردم به اجبار. خب اصلا ممکن بوده که من توی خونم که نشستم ندونم مثلا دور و برم یه هوم جیمی هستش که میتونم برم اونجا ورزش بکنم، اصلا برم ببینم من بچه‌مو میخوام ببرم ورزش، اصلا بچه‌مو کدوم باشگاه ببرم، برم ببینم دور و برم اصلا چه باشگاهایی هست، مربیاش کیان، چیکارن. من فعلا میخوام آدما بیان اینجا کیف کنن، برن بگردن، برای اولین بار تجربه انتخاب آگاهانه رو داشته باشن، نه اینکه مثلا همسایه‌شون یا بابای همکلاسی بچه‌ش یکی رو پیشنهاد داده باشه، خودشون برن بگردن. و شعار ما اینه که مربی تو آگاهانه انتخاب کن. برای آگاهانه انتخاب کردن و فعلا برن با این فضا دوست شن و بگردن و ازش استفاده بکنن تا ما رو همراهی بکنن، یه خانواده بسازیم، این خانواده وارد استیج بعدیمون بشن. فعلا میخوام همه با هم دوستی بشن. ببین کامیونیتی ورزشکار دوستان، من هم با ایده تو حال کردم، من هم با ایده تو حال کردم، هم با ایده ترایب خودمون ها بیشتر حال کردم که گفتم بهتم اولش، گفتم قشنگ آنترپرنورهای نسل جدید با این ایده ها باید بتونن بیان سری مثل پلتفرمی. ببین من هدف ما با ترایب کم کردن این زمان گو تو مارکت تو برای ساخت ایدته، به اضافه اینکه انقدر این حالا فیچر و اینتگریشن خواهد خواست که تو به عنوان کسی که فقط می‌خوای اینو به عنوان یه ایده داشته باشی، حالا احتمالاً تو که کاملا داری دیگه آلین میری روش، ولی خیلی از این تیپ ایده ها و کامیونیتی های مختلف برای آشپزا، برای نمیدونم کسایی که حیوان تو خونه دارن و نگه می‌دارن زیاد خواهد بود. و ما هدف خودمون هم تو ترایب اینه که بتونیم این پلتفرم رو به وجود بیاریم که همه بتونن بستر اینو آماده بکنن که روی این کاراشون رو انجام بدن. ولی خیلی چیز جالبی بود. من حتما بیشتر کم بهش نگاه میکنم، اگه سعی میکنم بتونم توش یه جوری با یه اکانت شماره ایرانی ساین اپ بکنم. من بهت میدم با اکانت خودم ایمیل باریکلا میرم خودم جا میزنم، میگم من امیرحسین فرزانه هستم، میتونن با من حالا ولی بیزنس مدلی که فعلا کی میخواین لانچش بکنین؟ چون هر چقدر زودتر بتونی از توش پول در بیاری خیلی سریعتر میتونی رشد بکنی. اصلا بحث ایده این که میخوام اون کار بکنم نیست. ببین چون ما یه کار جدید کردیم این نمونه نداره. ببین مثلا من یک تاکسی اینترنتی نیستم که مثلا یکی تو اوبر رو تو ذهنش بیاره بخواد این کار رو انجام بده یا مثلا نمونه های موفق داشته باشه. من فعلا باید آدما رو کاری کنم بیان از این استفاده کنن، دوست شن باهاش. برای این کار نقشه یعنی برنامه واسه مانیتایز کردنش ندارم، هدفم دارم. من فعلا باید شرایط رو طوری بکنم که تعداد خوبی آدم بیان از این استفاده بکنن. بعد اتفاقا انقدر مدلای جذابی واسه پول در آوردن توش طراحی کردیم که آدما کیف کنن توش پول بخوان خرج بکنن. میدونی چیه؟ اینا مدت‌ها روش برنامه‌ریزی شده، ولی با توجه به اینکه ما داریم بیزنسی رو شکل میدیم که هیچ کس نمیتونه توش همزاد پنداری بکنه بگه فلان جا این کارو کردیم این همون اونه، بریم زود اینجا تو ایران بخوایم ازش استفاده کنیم. فعلا برنامه‌م اینه که آدما اینو ازش استفاده کنن، ارتباط برقرار کنن، دوستش داشته باشن. عالی. خیلی هم خوب. یه سشن دیگه با هم ست میکنیم، شروع بکنیم یکم بررسی کردن ایده. بله. و مطمئنم هستم که آدمای خیلی زیادی هم شروع میکنن نظر دادن رو این قضیه. من ایده تو خیلی دوست داشتم، اتفاقا احساس میکنم که چیزی که جاش هم خالیه و به قول تو جهانی که چرا که نه. من که بهش ایمان دارم خیلی احتیاج به دوستایی مثل تو و بقیه کسایی با کیفیت که ببین کسی که پای صحبت تو میشینه معلومه که چه جور آدمی و جنسش چیه. اتفاقا من میخوام همین جماعتی که دور هم جمع میشیم همدیگه رو کمک بکنیم. اگه من میتونم کسی رو کمک بکنم همونطور که بقیه که میتونن منو کمک کنن، این پروژه رو بتونیم تا جایی که میتونیم موفقش کنیم. نه حتما. منم خیلی به فکر فرو بردی، به خاطر اینکه یه مقداری داره ذهنم به این سمت میره که ما به خاطر اینکه بتونیم یواش یواش به اون مرحله برسیم که بتونیم انیبل بکنیم که خیلی سریع شما بتونید این پلتفرم‌های ترایب استفاده بکنید. چون ما الان یه سری ورتیکال‌های کاستمر ساپورت و کاستمر کامیونیتی رو داریم الان اتک کردیم، ولی الان منم بردی تو فکر که چجوری میتونیم یواش یواش بسترمون رو آماده بکنیم که پلتفرم‌های مثل شما هم خیلی سریعتر بتونن روی این سوار بشن. به اضافه اینکه چقدر از این کامیونیتی ها میشه ساخت.
خیلی خیلی عالی. امیرحسین فرزانه خیلی باحال حال کردم. خیلی خیلی ممنون که این وقت رو دادی با ما بودی. میدونم دورم دیر وقت هم هست از طرف خبر نداری من چه کیفی کردم بودی. دم خودت گرم، واقعا حال دادی. و اگه دوست داشتی من خیلی دوست دارم که دوباره حالا با هم در تماس خواهیم بود، راجع به ایده با هم صحبت خواهیم کرد، ولی بعد نیست که دوباره نتیجه شو. حتی یه چیزی که خیلی به نظر من جالب خواهد بود برای همه اینه که اگر دیتایی تا الان جمع کردین از زمان لانچ تا الان، چجوری اینا رو ترک کردین، یوزراتون چجوریه، آیا تا حالا مانیتور کردین که چجوری دارن استفاده میکنن، بشینیم اصلا خیلی اوپن با هم بررسی بکنیم که یوزرها چجوری دارن از این استفاده میکنن و به کدوم سمت دارن میرن. چون یه چیزی که تو استارتاپ خیلی مهمه اینطوری که ایده رو فکر میکنی از الان آخرش رو میدونی، یواش یواش از نوع استفاده یوزرها، از نوع کاری که دارن باهاش میکنن، یواش یواش ایدهات خودش اولویتاش مشخص میشه. یعنی اگه یواش یواش میبینی که یوزرها دنبال یه چیز دیگه هستن، اولویتایی که تو ذهنت داری عوض میشه. من براش آماده کردم. من یه سری چیزا تو ذهن خودم گذاشتم که اینا رو میدونم که قراره داشته باشیم و یا عالمه چیزا خودم آماده کردم که نمیدونستم که لازمه و قراره بسازیم و حتی اولویت این که اونایی که میدونم میخوایم بسازیم و چطوری به چه ترتیبی لانچ بکنیم هم روش اصراری ندارم، چون گذاشتم بابت ببینم چه بازخوری میگیرم، بر اون اساس اینا رو دونه دونه لانچش بکنیم. آره جلسه بعدی جلسه اتکه. یه سری بچه‌ها رو شاید یه پنل هم بتونیم درست کنیم، یه سری بچه‌ها رو بیاریم اصلا شروع کنیم همه با هم برین استورم بکنیم، چون واقعا به نظر من ایده رو باید چیز کرد، ایده رو باید قشنگ بک اند فورد چکشکاری کرد تا بتونیم واقعا یه چیز خوب از توش دراریم. و من دوست دارم که این همکاری‌ها رو همه با هم بکنیم، یه بار اصلا بریم کالکتیولی این کارا رو بکنیم با هم دیگه. من که کیف میکنم، آمادم که بشینیم چکشکاریش بکنیم، در نهایت مطمئنم خروجی بهتری میشه. قرار نیست کسی بیاد مثلا حمله بکنه با حال کسی رو بگیره، که میخوایم دور هم جمع بشیم یه محصول بهتر. نه آره من خودم با آدمایی که کار میکنم دنبال اینم که یکی بیاد یه جای ایراد کاره رو پیدا کنه، چون به قول تو فاوندرها آدمای خوشفکر و اپتیمیستیک هم هستن، یعنی خیلی همه چی رو ماهیتشونه که بخوان همه چی رو طوری ببینن که اون اتفاق میفته و همیشه نیازه که یه سری آدم من همیشه خودم با آدما که میرم اینجوریه که آقا مثلا من با تو تیمم با جلسات که میرم اینجوریم که آقا من ایده رو دارم who can prove me wrong، یعنی دنبال اینم که یه سری آدم بیاد به من بگه آقا این به این دلیل و به این دلیل نمیشه، منم دنبال همونم، حالا یا براش برنامه‌ریزی میکنم یا مطمئن میشم که مثلا اون ریسک وجود نداره. الان آره چرا کیوته واقعا. امیرحسین دمت خیلی گرم. دمت تو گرم. من حالا تو رو اینجا توی پادکست پاز میکنم، ولی بعدش حالا باید یک خدافظی ریزم باید انجام میدم. از همه کسانی که تو این 2 ساعت با اون وقت گذاشتن دیدن خیلی کمال تشکر رو دارم که انرژی و وقتشون دادن به ما، با ما تا الان نگاه کردن. منو از همه خدافظی میکنم، رو کمک همشون هم حساب کردم. دمتون گرم.